به نام خداوند بخشنده و مهربان. همدیاران عزیز، درود و رحمت پروردگار با یکایک شما باد و امیدوارم که همگی تن صحت و خوشحال هستید در این شب و روزهای خیلی هم دشوار. و خدا را شکر میگوییم که تمام بشریت، جهان و بخصوص ملت عزیز و شریف ما در این مبارزه نابرابر با کرونا ویروس دارند از اون حالت وزنین بیرون میشوند و زندگی آهسته آهسته به مجرای خود برمیگردد و در اکثریت کشورهای دنیا الکی بازگشت به حیات معمولی آغاز شد، به خصوص در منطقه‌ای که ما هستیم در اروپا، و امیدوارم که هر چه زودتر در تاجیکستان عزیزم این وضعیت رو خواهد داد. اما اینم ناگفته نماند که متاسفانه بعضی حالت‌های از نو پیدا شدن این ویروس در بعضی کشورها از اون جمله چین و کشورهای همسایه باز شروع شده است و امیدوارم که هم مقامات دولتی و هم ملت، مردم خودشان با اون تجربه که کسب کردن در موج اولی کرونا ویروس دیگر میدانند که چی باید کرد و پیش روی خروجی من بعد این بیماری گرفته می شود. خب همدیران عزیز، موضوعی که امروز من انتخاب کردم برای صحبت با شما، این موضوع نیست که من از قبل برای آن آمادگی داشتم، چون من دو نوع موضوع ها رو انتخاب میکنم. یکی از موضوعهایی که خودم میخواهم درباره آن صحبت کنم و خیلی پیشترها درباره‌اش فکر کردم و فکر میکنم که ضرور است با مردم، با ملت درباره آن صحبت کرد. و یک ایده موضوع دیگر هستند که خود جامعه، خود زندگی آنها را به میان میگذارد و حادثه ها ما را وادار میکند که درباره این موضوع ها صحبت کنیم. موضوعی که من امروز انتخاب کردم برای صحبت با شما، یعنی آیا خودکشی تنها راه حل مشکلات ملت است؟ آیا نمونه‌های دیگری مثل نمونه‌های در داخل تاجیکستان، خراسان، روشان یا حتی اعتراضاتی که در امریکا است برای ما نمیتوانند راه حل باشند؟ یا ملت فقط تنها برای خودکشی و خودسوزی و خود را به آب پرتافتن باید اعتراض کند؟ این موضوع نیست که من این را از قبل انتخاب کرده باشم. اصلا برای یک سیاستمدار یا یک حرکت سیاسی ضرورت هم نداشته باشد شاید که به این موضوع وارد شود. اما ما می‌بینیم وقت‌های اخیر، این یک دو سال اخیر هم نه، خیلی سالها شد که یک تاجیکستانی، یک تاجیک وقتی که می‌خواد اعتراض کند، حالا مهم نیست که به کی اعتراض می‌کند، به حکومت، به خانواده‌اش، به همسرش، به جامعه اعتراض کند، تنها راه حل رو در خودکشی می‌بیند. وقتی که آمادگی می‌دیدم به این موضوع و فکر کردم که چرا در جامعه ما این حالات زیاد شده است، یک کمتر وارد سرچشمه ها شدم و خیلی فکت های جالب برایم آشکار شد. معلوم می شود که در سطح جهان کشورهای آسیای مرکزی و عموما سابق شوروی و بخصوص آسیای مرکزی در جهان یکی از بالاترین کشورهای هستند که در آن خودکشی زیاد است. ما این سوال است باید فکر کنیم که چرا محض کشورهای آسیای مرکزی، در صورتی که تمام پرزیدنت آسیای مرکزی از پرزیدنت تاجیکستان شروع کرده تا ترکمنستان و تا دیگراش، همش این منطقه را، کشورهای خود را جنتی روی زمین میگیرند و سوال با وجود میاد که چرا این مردم، این ملت در این جنت زندگی کردن نمیخواد، دست به خودکشی میزند. این معنی را ندارد که در افریقا و امریکا و آسیا و جاهای دیگر نیست، در اروپا نیست، در جای دیگر هم هست، اما آمار نشان میدهد که در آسیای مرکزی از همه بیشتر است. و مشاهده دیگری من این شد که حتی در خود تاجیکستان عزیز ما هم در همین سال گذشته نزدیک 400 نفر، بعضی آمار میگن 400، بعضیش 390 نفر دست به خودکشی زدن. این آمارهای رسمی هست. ما شاید مثل که همین کرونا ویروس یک آمار رسمی داریم و یک آمارهای غیر رسمی داریم که مردم خودش میدوند که چقدر در خانواده و مریضی هست. در خودکشی هم مثلا بسیار حادثه خودکشی شاید میشود، اما اون را در آمار می نویسن که خب از فلان مریضی مرد و شاید که اگر واقعیت را نگاه کنیم عددی کسانی که دست به خودکشی میزنند در تاجیکستان به مراتب بیشتر است. ولی حالا بیام اطراف همین رقم‌های رسمی صحبت کنیم. من وقتی که سرچشمه‌ها را نگاه می‌کردم حتی تعجب کردم که در شهر کلاب که همین حادثه اخیری خودسوزی حاجی ظریف واقعا هم شاید باعث آن شد که من این موضوع رو انتخاب کردم، تنها این حادثه یگانه نبوده است. فقط در یک شهر کلاب در ماه مارس در یک هفته 8 حادثه خودکشی شده است. شما تصور کنید در یک ماه نه،
هر روز در شهر کلاب یک از در 2 نفر، بیشتر از 1 نفر خود را آتش زدن یا دست به خودکشی زدن. خب تصور کنید که همون روز در دیگر منطقه‌های تاجیکستان، سوغ، در بدخشان، در دوشنبه، حصار و جاهای دیگر چقدر بود کسی نمیداند. اگر این رو مقایسه کنیم، چون وقتی که میگن که در 1 سال در تاجیکستان نزدیک 400 نفر دست به خودکشی میزند، معنی را دارد که تقریبا در 1 روز 1 نفر دوام سال در 1 روز 1 نفر دست به خودکشی میزند. اما اگر خود شهر کلاب رو بگیریم، فقط در کلاب در 1 روز 1 نفر در ماه مارس دست به خودکشی زده است. پس معلوم میشود که این آمار به مراتب بیشتر است. همون طوری که آماری که درباره کرونا ویروس دادن، گفتن که 50 نفر تا امروز فوت دست از کرونا ویروس، بعد آمدند از گفتن در ولایت بدخشان کوهی 22 نفر فوت دست طبق آمار رسمی. اگر ولایت بدخشان که همگی حد اکثر 5-6% اهالی تاجیکستان را تشکیل میکند، 50% فوتیدگان کرونا ویروس را تشکیل کند، پس شما خودتون فکر کنید که در باقی 95% کشور چقدر آمار کشته شدگان بالا هست که مقامات آن را پنهان می‌دارند. اما سوال ما این آمار نیست هموطنان گرامی. موضوع امروزه ما دروغ گفتن یا نگفتن حکومت نیست که ما عادت کردیم. موضوع اساسی ما این است که چرا ملت تاجیک وقتی که میخواد اعتراض کند حتما باید دست به خودکشی بزند؟ مگر دیگر راه اعتراض نیست؟ مگر وسیله، راهها و شرایط‌های دیگری رساندن اعتراض به جامعه، به حکومت، به والا هر کسی که اعتراض دارد از بین رفتن تماما؟ وقتی که مطالعه میکردم به این نتیجه رسیدم که در دنیا وقتی که ملت یا مردم یا حتی یک انسان میخواهد از حکومتش شکایت کند و اعتراض کند به حکومتش، بسته‌بندی کردم جامعه جهانی را به 2 قسم. یک قسم اعتراض‌ها در جامعه‌های دموکراتی در کشورهای پیشرفته و یک دسته دیگر در کشورهای غیر دموکراتی که باز کشورهای دموکراتی را میشود به 2 قسم تقسیم کرد. کشورهای دموکراتی در اون اعتراض یک چیز عادی است. اصلا این را هم بگویم که اعتراض طبق دکلراسیون حقوق بشر و طبق تمام سندهای بین المللی حقی طبیعی یک انسان هست و در کشورهای دموکراتیک انسان میتواند هر لحظه بخواهد، هر روز بخواهد اعتراض کند، در هر کجایی که بخواهد اعتراض کند، مگر اینکه یک چند جای هست که اون با قانون منع شده است که در اون جاها اعتراض کردن ممکن نیست. ما تاجیکان در اروپا تجربه اعتراض در برلین، در پاریس، وینا، وارشاوا و شهرهای دیگر اروپایی را داریم. فقط کافی است که شما یک ایمیل روی کنید یا یک زنگ تلفنی، یک اس ام اس به پلیس همون منطقه روان کنید که ما میخوایم در فلان ساعت در این کوچه یک پروتست یا اینکه دمونستراسیا میتینگ تشکیل کنیم. اونها دیگر اصلا هیچ اجازه لازم نیست. مرحمت بیا در همون ساعت در همون کوچه اعتراض خودت را برگزار کن. فقط اگر پیش از شما یگان نفر دیگر همون کوچه را انتخاب کرده باشد یا همون وقت را انتخاب کرده باشد، پلیس به شما معلومات میدهد که شما نمیتوانید در این کوچه در این ساعت، برای که یک گروه دیگر قبل از شما اینجا را بند کردن و به شما پیشنهاد میکنن که دیگر وقت همینجا بیاید یا که در همین وقت در دیگر کوچه در دیگر جا اعتراض خود را برگزار کنید. این تمام طلبات هایی که برای یک اعتراض است. اما در کشورهای دیکتاتوری مثل تاجیکستان، مثل آسیای مرکزی و جاهای دیگر اونقدر قانون و قانون چهای وجود دارد، اونقدر معیارها دارد. شما مثلا در تاجیکستان برای اینکه اعتراض کنید باید که 10 روز پیش به اون مقامات محلی نامه بنویسید، بعد روی خط تمام آدمان اشتراک کننده کیا اشتراک میکنن، چند نفرن و آدرس و تلفن همه چیز رو بنویسید. بعد مقامات میآموزند و شما معلوم نیست که اجازت میدهند یا نه. این 10 روز میگذرد که اون موضوعی که شما میخواستید دربارش اعتراض کنید الکی یا کهنه شد یا از بین رفت یا حل شد یا آدما رو فشار آوردن دیگر هیچ کس نخواست اعتراض کند. یعنی تمام کارها را کردن تا اینکه یک انسان نتواند در چارچوب قانون اعتراض خودش را عملی کند. و همین است که در این گونه کشورها میبینیم که یگانه راه اعتراض فوری، یک کس میخواد همین روز یا فردا اعتراضش رو به حکومت برساند، دیگر میموند دست به یگان کار بزند که هم بر ضرر خودش است هم بر ضرر جامعه است، مثل همین خودکشی حاجی ظریف.
بنابر همین یکی از سبب‌هایی که مردم بیشتر دست به خودکشی میزنند، خود را به آب میپرتایند یا خود را میسوزانند، این به خاطر آن است که یکم حکومت راه‌های متمدنی قانونی را برای اعتراض بسته است یا تقریبا بسته است. دیوم اینکه ناامیدی و ناباوری مردم به مقامات دولتی و اصلا از عدالت ناامید شدند. بعضا مثلا حالا فرق ندارد که او مثلا از حکومت هم اگر اعتراض نداشته باشد، یک عروس، یک کلین وقتی که میبرد خود را آتش میزند در خاندان، از طرف خانواده ظلم شود، او باور دارد که اگر دادش رو به دادگاه برد، به سود برد، به جماعت برد، به حکومت برد، کسی از او پشتیبانی نخواهد کرد، نه قانون، نه سود، نه حکومت، هیچ کس. اون یگانه راه را در همین میبیند که خود را آتش بزند و خود را از این مصیبت ها و ظلم رها کند. پس این عدد یا شماره زیادی خودکشی ها، گناهکار اساسیش حکومت است، مقامات است و قانونگذاری کشور است که راه دیگری مصالحت آمیز متمدن اعتراض را در جامعه ها می‌بندد. اما بیاید اکنون برگردیم به واقعیت های کشورمان. وقتی که من همین حادثه حاجی ظریف را در شهر کلاب دیدم و فکر کردم چرا این آدم دست به خودسوزی زد و تاریخش را خواندم، خیلی مسئله روشن است. اعتراض این نه از خانواده‌اش است، نه از مثلا یگان نفری دیگر است، از حکومت است. حکومت محلی شهر کلاب او را فریب داد و مجبور کرد که دست به خودکشی بزند. چرا مجبور کرد؟ شاید بعضی حالا من شنیدم که باز تلاش کرده ایستادن که او را خودش را گناهکار برآورند که بیا لیسانس نداشت، پتن نداشت، حالا هر چی داشت نداشت. این آدم ناموس داشت. من با خلاصه آمدم که حاجی ظریف ناموس داشت و نمیتوانست به چشم قرضدارهایش نگاه کند. حکومت کار کرد که یک انسان شرفمند صاحب کرامت با ناموس در پیش همسایه ها، در پیش مغازه ها، در پیش تاجران یک آدمی سرپست و خجالت زده باشد. چون به او وعده دادن، او تأمین کرد، مسئولیت خود را انجام داد، نان برد یا آرد برد، هر چیزی که کاری کرد، اما حکومت به او پولش را نداد چند ماه و قرضدارها وقتی که از او پرسیدن یا به سراغش آمدن یا شاید که تحقیرش کردند، بی‌ناموسش خواندند، او نتوانست دیگر این را تحمل کند، رفت به نزد مقامات برای عدالت خواهی. حالا معلوم است که با او چی جواب دادن، حتما جواب رد دادن. اگر جوابی مثبت میدادن او دست به خودکشی نمیزد و این باعث شد که او خود را به نشانه اعتراض در نزد مقامات دولتی حکومت تاجیکستان آتش بزنه. خب چرا من میگم اون یک انسانی با ناموس بود؟ اصلا ناموس برای ملت تاجیک یک مسئله خیلی کلیدی است همدیاران عزیز. بله، همه انسان ها صاحب کرامت و شرافت هستند و با هر اصطلاح این را بیان کردن، اما در فرهنگ تاجیکی، بخصوص در آیین جوانمردی تاجیکی، یک عباره هست که اون دیگر از شرافت و کرامت و از آبرو بالاتر است. اینا ناموس میگن. ناموس وقتی که به یک ناموس انسان را شکست، او را تحقیر کرد، دیگر انسان به هر کار دست زدنش ممکن است. و این انسانی با ناموس که تحمل کردن نتوانست، اعتراض خودش رو همین خیلی بیان کرد. و حکومتی که من این حکومت رو حکومت بی‌ناموس می‌نامم. من حالا فردها رو کار ندارم، در حکومت جمهوری تاجیکستان هستند کسانی که انسان‌های با ناموسند، اما وقتی که شما در داخل یک سیستمی هستی که در اونجا بی‌ناموسی شعار هست، نامرد باش و زنده باش شعار هست، ما میتوانیم در صورتی که هیچ چیز رو نمیتوانند در اونجا شعار هست، بی‌ریایی و بی‌شرفی شعار هست، یک انسانی با ناموس نمیتواند در اونجا حالا بگیم که خودش رو حفظ کند. میگن که با یک گل بهار نمیشود. اگر چند نفر در حکومت امروزه که کار میکنن و من میدونم میشناسن که انسان‌های واقعا صاحب کرامت و با ناموس هستند، اما فضا و محیط یک محیط واقعا بی‌ناموسی است. خود حکومت وقتی که حاجی ظریف تحمل کردن نتوانست قرضدار بودن را از دیگران، حکومت جمهوری تاجیکستان حالا که از کشورها و از سازمان‌های بین‌المللی و از بانک‌های دنیا قرضدار است، فقط از خطای همسایه‌مان 50% قرض خارجی ما از یک خطای هست. خب این مسئله بی‌ناموسی بین‌المللی. اما در داخل کشور
حکومت تاجیکستان از ملت قرضدار است. حالا من این دزدیایی که به آفشور بردن پنهان کردن 10 میلیارد دلار اینها را کار ندارم. از کارگران راغون، از کارگران تلکا، از معلمان، از دکترهایی که در صف اول مبارزه با کرونا ویروس هستند، از اهالی تاجیکستان، حکومت امروزه کشور 2 ماه 3 ماه حق معاششان قرضدار است. رحمتی پدری من خدا رحمتش کند میگفت که پسرم حالا که قرض نگیر، قرضگیری آدم رو به بی‌ناموسی میبرد، اما اگر زندگی طرز شد که مجبور شدی قرض بگیری، تا روزی که قرضت رو نمیکنی حق نداری که در نانت روغن اندازی. یعنی معنی گپ این که یک نان با روغن و گوشت و شیرینی خوردن تو بی‌ناموسی است، حرام است. نان قاق بخور ولی قرضت رو بکن، بعدی که قرضت رو کندی دیگر نان میخوری، گوشت میخوری، هر چیزی که پلاو میخوری دلت میخواد بخور. اما مسئله اساسی مسئله ناموس است. حکومت جمهوری تاجیکستان از تمام داخل و خارج از دال و درخت قرضدار است، اما امروز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با کمال بی‌ناموسی میاد برنامه‌های باز نمیدونم جشن‌ها را آمادگی ببینید، فلان مراسم را برگزار میکنیم. دوستان عزیز، برای یک آدمی قرضدار که از داخل و خارج و از ملتش قرضدار است، رقص و بازی کردن حرام است، بی‌ناموسی است. خوش و خرسندی کردن و مردم را تحقیر کردن که شما، من پول شما را نمیدهم، معاش شما را نمیدهم، خودت را بسوزان، خودت را آتش بزن، به دریا پرتا، اما من برنامه رقص و بازی خودم را بیکار نمیکنم. این به وقت خودش باید انجام شود. وقتی در یک فضای بی‌ناموسی حاجی ظریف نمیتواند دیگر زندگی کند. کاش حاجی ظریف خودش رو آتش نمیزد، کاش عروس کلین یک جوان خودش رو به دریا نپرتاید، کاش این ملت بیاد بگوید که ما باید تلاش کنیم برای حق اعتراض داشتن علیه حکومت، علیه بی‌عدالتی جان خود را حفظ کنیم. از کشته شدن، از آتش کشیدن خود بدانید ملتی عزیز، نه حکومت پروا میکند، نه کسی غم شما را میخورد. یک روز دو روز می نویسند، گریه میکنند، فراموش شده رفته دیگر. من سالی که وکیل مجلس نمایندگان بودم، حالا یادم نیست کدام سال بود، تقریبا سالهای شاید 2012 یا 11 بود، یک به من زنگ زدن از قبولگاه پارلمان که یک خانم پیرزن اومده شما رو دیدن میخواد. آمدم به قبولگاه، دیدم که یک پیرزنی هست بسیار نورانی و شروع کرد به گریه کردن. گفت که با دیگر تمام میخوام خودم رو آتش بزنم. گفتم برای چی؟ گفت که من، خب قصهش دراز است، اون خیلی یک خانومی تحصیل کرده، پدرش تاجیک، مادرش روس، مدیر کدام فروشگاهی چون در قرآن تپه بوده است. بعد فرانت خلقی خانه خودش، شوهرش رو با پسرش کشته است، خانه‌اش رو گرفتن. گفت در خانه هم فلان پراکرور زندگی دارد، در این خانه هم سود زندگی دارد، من به خانه و در هستم، فرزندانم پراکنده، پیش پرزیدنت رفتم، پیش رئیس مجلس رفتم، هیچ کس به داد من نمیرسد، همه میگن که ما میبینیم چند سال است که نه خانه‌های مرا برمیگردونن، من در کوچه زندگی دارم، خودم رو میخوام که آتش بزنم. بعد گفتم که من یادم میاد شاید 100 سامان به فکرم برآوردم، گفتم مادر این 100 سامان رو بگیر، با این 100 سامان خودت میتونی 20 لیتر بنزین بخری برای آتش زدن، چون 1 لیتر بنزین اون وقت 5 سامان بود، یا میتونی 100 نان بخری، 1 سامان بود اون وقت نان، و 100 روز زندگی کنی. البته من میخوام که این پول رو برای نان بخری زندگی کنی، نه اینکه خودت رو آتش بزنی. چرا؟ برای اینکه خودت رو آتش میزنی غیر از جان خودت و فرزندانت دیگر هیچ کس نمیسوزد. همون روز دقیقاً اگر مردم تاریخ رو ببینن روزش معلوم میشه، همون شب و روز بازار کاروان سوخته بود، با یادم آمد. بعد گفتم مادر ببین همین بازار کاروان آتش گرفت، میلیون ها پول مردم سوخت، حکومت 4 تا ماشین سوختار خاموشکنی پیدا نکرد که همین با خاموش کند پژه را، همه سوخت رفت. خودت آتش میزنی در همین جا خودت رو، حکومت اصلا پروا ندارد، بیا بهتر خودت رو آتش نزن، زندگی کن و مبارزت رو دوام ده. گفت پس خانه ندارم. من اون مادر رو بردم به یک جا، 3 سال در همون جایی که برایش جدا کرده بودیم، حالا طولانی نگویم وریا هم نشود، بعد نمیدونم تقدیر این مادر چه شد، ما چون بیرون رفتیم. و خلاصا مادر رو گفتم که آتش زدن خودت هیچ فایده ندارد، کسی به کسی هم اعتراضات نمیرسه. حالا هم بر همون فکر خود پایبند هستم. ملتی عزیز، مردمی شریف، هر کسی که ما رو میشنوید، بله میفهمم گاها جان بلد میرسد، ناامید میشوید، نمیدونید به کی مراجعت کنید، اما خودکشی هم از لحاظ دینی مبین اسلام حرام است، هم هیچ فایده برای
مبارزه شما برای اعتراض و عدالت خواهی نخواهد داشت. خب چی راه میتواند باشه در اینجا؟ دوستان عزیز، من حالا خارج نرویم، بیاد من چرا در نام موضوع مردم خراسان و روشان رو هم وارد کردم. در همین شب روزی که حاجی زری خود را آتش زد به نشانه اعتراض، مردم خراسان آمدن اعتراض کردند. مردم روشان هنوز هم اعتراض کرده ایستادن. پس این نمونه دیگری از اعتراض هست. اگر ما نتوانستیم حاجی ظریف را نجات بدهیم، ملت عزیز، ما امروز میتوانیم مردم خراسان را، جوانان غیور خراسان را نجات بدهیم. ما میتوانیم امروز همچون ملت در پهلوی مردم روشان بیستیم و بگوییم به ملت، این پیام را بفرستیم که مردم عزیز، برای اعتراض در مقابل این حکومت شرط نیست که خود را بکشید. کافی است که شما با یک صدای متحد بگید که بس، ما عدالت میخواهیم، ما یک حکومت میخواهیم که باید در فکر مردمش باشد، نه در فکر کیسه و صورت حسابای آفشاری خودش. مردم خراسان دقیقاً آمدن این اعتراض رو کردن. ببینید چی شد. اصلا دوستان عزیز، اعتراض مردم خراسان اعتراض سیاسی نیست. شاید در بین همون اعتراض کردگان طرفداران خود حکومت هم بودن. اصلا اکثریتش من باور دارم که کسانی هستند که نه از اینترنت خبر دارن، نه سیاست رو میفهمن، نمیدونن کبیری کی هست، پیمان ملی تاجیکستان چی هست، حکومت رحمان چیکار کرده ایستاده است. اونا با همون تلویزیون رو میبینند و فقط فکر میکنن که در بهشت زندگی کرده ایستادن. اما یک باره با بالای آنها دوزخ میآید، سیل میآید، خانه و در رو از دست میدهند. شما 20 سال، 25 سال، 28 سال این مردم را باور کناندید که یک پرزیدنت دارید، یک پیشوای دارید که غمخوار مردم است، غمخوار ملت است، یتیمان را تنها نمیگذارد، بیوه‌زن‌ها را تنها نمیگذارد، غمخوار مهاجر است. این افسانه و پروپاگاندا را اونقدر زیاد کردید که مردم خراسان باور کرد. اما در یک روز دید که نه، این همش دروغ بوده است. رحمانوف فقط رقص و بازی، مشغول رقص و بازی است، اما این مردم خانه را از دست داد، گلمش را از دست داد، جان یک هموطنش را از دست داد. هیچ کس به سراغ آنها نآمد. اینا آمدن یک اعتراضی متمدنی، مصالحت آمیزی اجتماعی کردند. الان حکومت چیکار کرد؟ حکومت رفت 6 جوان را محکم کرده است. باقی مانده جوانان در فرار و گریز هستند از دست این مقامات و گویا اینها جنایتکار باشند. سوال با وجود میاد که اولش که اگر همین کار در یک کشوری دیگر می بود، مردمش میخواستن اعتراض میکردن. برای مثال چند روز پیش در ولایت فرغانه تاجیکان منطقه سوخ در ولایت فرغانه اعتراض کردند. حتی من شنیدم که رئیس ولایت فرغانه را لطوکوب هم کردند. ما در یگان جا نخواندیم که میرزیایف یا امنیت ازبکستان تاجیکان فرغانه را پرونده باز کرده باشد، متهم کرده باشد، چون اینها برای حق خودشون آمدن اعتراض کردند و اون حاکمی ظالم را بیرون کردن از منطقهشون. اما در تاجیکستان چرا؟ تاجیک در ازبکستان همسایه، در افغانستان همسایه، در اروپا آبرو دارد، حقوقش رعایت میشود، میتواند اعتراض کنه. در وطن اصلی خودش و گفت پیشوای شما در جنتی که برای تاجیکستان ساخته است نمیتونه اعتراضش رو بیان کند. اعتراض کرد، پلیس امنیت میاد اونها را زندانی میکنه. چرا؟ سوال این است که چرا این کارو میکند حکومت؟ آیا برای آنکه اینها طلب سیاسی داشتن، مثل کبیری یا پیمان یا دیگر مخالفین در خارج استعفای رحمانوف رو طلب دارن که رحمانوف از اینو ترسید زندانی کرد؟ نه، رحمانوف از همه گونه اعتراض میترسد. تنها از اعتراض سیاسی، از استعفا نه. رحمانوف از همه عدالت خواهی میترسد. فرق ندارد شما این اعتراضتون، عدالت خواهیتون خاراکتر سیاسی دارد، اقتصادی دارد، اجتماعی دارد. رحمانوف عادت کرده است که وقتی که شما شکایت دارید، میخواهید یک شکایت خود را به او برسانید، اول باید یک نامه طولانی بنویسید، مثلا 1.5 صفحه‌اش جناب عالی و پیشوا و شما چقدر ملت دوست و فلان و فلان. بعد در آخر با یک آهنگ چاپلوسانه و خوشامد و تملق همون درد خودت را بیان کنید. این گونه شکایت شاید که برای رحمانوف قابل قبول باشد، چون که الان رحمانوف دیگر مردم خسته شد، برای پسرش نوشته ایستادن با همین ژانر. اما وقتی شما نمیخواهید تملق کنید، خوشامد بگید، دروغ بگید، شما میخواهید در اساس قانون همچون یک انسان سربلند صاحب حقوق بیاید اعتراض خود را بیان کنید مثل تمام بشر در دنیا. در این صورت بالای شما
یا تیم امنیت رو میفرستد، رمضان رحیم‌زاده پلیس میفرستد، پروکراتور برای شما دل جنایتی میکشد. اونها شما را متهم میکنن به خیانت، به وطن فروشی، به جنایتکاری، نه برای آنکه این جوانان خائن و وطن فروش و جنایتکار هستند، بلکه برای آنکه رحمان از صدای اعتراضی ملت میترسد. همون طوری که ضحاک از قیام مردم از کاوه میترسید که بالاخره با ظلم توانست تمام فرزندان او را نابود کند که اخیراً بعد دیگر کار که با استخوان رسید کاوه هم قیام کرد. رحمانوف امروز آموخته است، عبرت گرفته است، طبیعت ملت تاجیک را فهمیده است که این ملت تاجیک را هر چقدر ظلم کردی همون قدر بیشتر سرپست و سرخم میشود. من تشکر میگم از تمام برادران و خواهران غیر و جسور که در سراسر عالم در این شب و روز در پهلوی مردم خراسان بودند. من خواهش میکنم این مقاومت خود را برای دفاع از مردم خراسان ادامه بدهید. اگر خدای نکرده حکومت باز توانست این جوانان را به دادگاه بکشد، گناهکار کند، اون جوانان دیگری فراری را که اونا فرار نکردن، اونا کجا هیچ جا نرفتن، اونا در داخل هم کشورن ولی از پلیس کشور خود میترسن، اگر میان آنها را بشکند بدانید که باز عدالت خواهی، غیرت و جسارت ملت تاجیک برای 10 سالهای دیگر شکسته خواهد شد. وظیفه امروزه و اولین درجه ملت تاجیک این در پهلوی مردم خراسان بودن است و از این عدالت خواهی مردم خراسان دفاع کردن است. اگر واقعا ما ملت هستیم، ولی اگر نه بگیم که اینا اشتباهی کردن، باید که صداشون بلند نمی‌کردن یا خاموش می‌ایستادن، پس دعوای این همه تمدن و فرهنگ و این همه تاریخ و ملت بودن بیهوده است. این چنین مردم روشن، دوستانی عزیز، من این لحظه‌ای که صحبت کرده ایستادم باز شنیدم که حکومت دارد یا لشکر میکشد، آمادگی می‌بیند و طرف روشن. اعتراض مردم روشن از اعتراض مردم خراسان فرق میکند، از اعتراض حاجی ظریف در کلاب فرق میکند. اینجا مسئله اون نیست که مردم روشن حالا از کی دارن دفاع میکنند، این مسئله این نیست. حکومت روشن خودش حکومت دارد، ولایت بدخشان خودش حاکمیت دارد، در اونجا مسئولین هستند. یادگار فیض رفت با اون مردم صحبت کرد. اگر واقعا هم حکومت دارد و وکالت دارد، اگر گپایش بیهوده باشد، مردم را فریب کردنی باشد، من اون احترامی که الان همه داریم به یادگار فیض همچون رئیس ولایت بدخشان این حتما کاسته خواهد شد. اما ببینید دوستانی عزیز، اعتراض مردم روشن، مبارزه مردم روشن تنها برای یک نفر دو نفر نیست. این حمایت و حفظ هویت خود است. این تنها فکر نکنن که مردم روشن یا در عموم مردم بدخشان فقط از هویت و از کرامت و شرافت خودشون دفاع میکنن. اینها از کرامت و شرافت تمام ملت تاجیک و تاجیکستانیان دفاع میکنن. مطمئن باشید اگر مقاومت مردم بدخشان نباشد، تاجیکستان الکی از کره شمالی گذشته است. مطمئن باشید رحمانوف توانست دیگر منطقه ها را خاموش کند، جسارت ملت را بشکند، جوانان ملت را مهاجر کرد در اروپا، در روسیه، با چند تا پیرزن و با کودکان مانده است و اونها را با ترس صدای آنها را خاموش کرد. یگانه جایی که هنوز هم اون شعله مقاومت، خودشناسی، بیداری هنوز هم علنگه میزند این بدخشان است، بخصوص این شب و روزها در روشن. اگر ما پهلوی مردم خراسان و مردم روشن رو خالی کردیم، بدانید که وضعیت تمام مردم تاجیک چه در داخل چه در خارج از این بدتر خواهد شد. پس وظیفه ما و شما این است همدیران عزیز که در این شب و روزها این اعتراض ملی را که الکی دارد شکل میگیرد، قدم به قدم آهسته آهسته مردم دیده ایستادند که دیگر نمیتوان از این بیشتر تحمل کرد، این را اجازه ندهیم که خاموش شود و پشتیبان این مردم باشه. اما من چرا در نام موضوع امریکا را هم مثال آوردم؟ ببینید در همین شب روزه که ملت تاجیک شکل‌های گوناگون اعتراض را دارد، از خودسوزی تا مردم خراسان و روشن، در امریکا هم مردم امریکا یک بخش از آن، بخصوص سیاه‌پوستان و سفیدپوستان امریکا که کرامت و شرافت انسانی برایشان مهم است، آنها در یک جایگی آمدن علیه اقدام مقامات دولتی امریکا در چهره پلیس اعتراض کردند. و ببینید من نمیگم که تاجیکستان امریکا است یا امریکا تاجیکستان است. بعضی ها میگویند که حالا ما به درجه امریکا برسیم.
باید که 200 سال منتظر باشید. امریکا در 200 سال دموکراتی شد، یا روسیه در این قدر سال شد، اروپا در این قدر سال شد. اما من میگم این همه برای فریب کردن مردم است. همون روزی که مرسدس بنز یک ماشین نو برآورد در آلمان، یگان خانواده رحمانوف نمیگوید که حالا ما 200 سال منتظر شویم بعد مرسدس سوار شویم، چون که حالا ما خودمون استحصال نکرده ایستادیم، این مال آلمانی هست، چرا ما یک بار این رو به تاجیکستان بیاریم؟ فردا حتی پیش از آلمانی ها خانواده رحمان این مرسدس اول رو یا رولز رویس رو میگیرن، سواری میکنن. پرزیدنت امریکا، من ترامپ رو نمیدونم، میلیاردر است، شاید بوینگ داشته باشد، اما اوباما بوینگ شخصی نداشت. استحصال میکند بوینگ، سمالیات بوینگ رو، ولی پرزیدنت امریکا بوینگ شخصی نداشت. پرزیدنت تاجیکستان بوینگی امریکایی رو خریداری کرد، نگفت که به اول من 200 سال منتظر شوم که خودم بوینگ استحصال کردم بعد بیام صاحب بوینگ شوم. اما وقتی میگیم که برادر بیا تو انتخابات دموکراتی مثل امریکا و اروپا برگزار کن، حقوق بشر رو رعایت کن، پلیس باید این خیل عمل کند، اعتراض مردمی باید این خیل باشد، میتینگ و دمونستراسیون باید این خیل باشد، میگه که اون امریکا است، تو آلمان است، تو فرانسه است، ما برای که به حد اونها برسیم باید که حالا 100 سال دیگر برای ما لازم است. و چرا برای ماشین امریکا و آلمان رو سوار شدن و هواپیما و کاستوم و بروکش رو پوشیدن 100 سال منتظر نشدی؟ تو میتونستی که قبول کنی یک مال امریکایی را؟ چرا فکر امریکایی را، چرا فکر آلمانی را، چرا فکر نمیدونم عرب و ترک و مالزیا و روسیه و ژاپنی را قبول کرده نمیتونی؟ این همش بهانه است. حالا کمتر از موضوع دورتر رفتیم، اما وقتی که درباره اعتراضهای امریکا را مشاهده میکنیم، ببینید ترامپ هم خواست که با نیرو اعتراض مردم امریکا را باقی کند و حتی تهدید هم کرد. گفت که اگر مردم قطع نکنن یا این اعتراضا پایین نرود، ما میتونیم نیرو رو استفاده کنیم. نیرو یعنی چی؟ نیرو ارتش، امنیت، از همه پیش پلیس. اما میدونید پلیس امریکا چیکار کرد؟ سردار پلیس ولایت هیوستن، همون جایی که این حادثه ها بیشتر بود، یک برآمد کرد در تلویزیون CNN، گفت که جناب ترامپ اگر یک حرفی درست زده نمیتونی همچون رهبر و سیاستمدار، بهترش که خاموش باش، ما خودمون پلیس میدونیم که با مردم عزیزمون چیکار کنیم، زبان میابیم و این مردم حق دارد اعتراض کنند. و پلیس نه همچون انسان بلکه همچون نماینده حکومت، که یک نماینده حکومت این شهروندی سیاه‌پوست آمریکایی را ظالمانه کشت، آمدن در پیش مردم زانو زدن و اعتراض عذرخواهی کردن، معذرت خواهی کردن و گفتن شما حق اعتراض دارید. این است نمونه یک حکومتی یا بخشی از حاکمیت دموکراتی و مردمی. رئیس جمهورش یک چیز گفت مثل رئیس جمهوری ما، اما پلیس که اونجا دولت هست، اونجا نهاد هست، اونجا سترکتور کار میکند، اومد کار خودش را کرد. ما چه امریکا رو میتوانیم دوست بداریم، چه دوست نداریم، تنقید کنیم، تعریف کنیم، یا اروپا رو، اما دوستان عزیز نمیتوانیم اعتراف نکنیم که این کشورها کشورهای قانون است، این کشورها کشورهای دموکراتی است، این کشورها کشورهایی هست که در اینجا حقوق انسان رعایت می شود، انسان خودش رو آزاد حس میکند. بله در اینجا هم جنایت هست، در اینجا هم قانونشکنی هست، در اینجا هم فساد هست، اما نه با اون شکلی که در کشورهای ما مثل تاجیکستان هست. وقتی که رئیس جمهور اگر گفت که فلان نفرها را باقی کنید، دیگر یک پلیس، یک امنیت جرأت نکند بگوید که این دستورات غیر قانونی است، این ملت من است، این حق دارد این اعتراض را کند. بنابر همین هموطنان گرامی، من به این باور هستم که ملت ما حق اعتراض دارد، باید اعتراض کند، اما خواهش میکنم از خودکشی، از خودسوزی باید همه کسی را که امکان داریم باید برسانیم که از این کار دست بکشند، با هم بشینیم مشورت کنیم و راه و روش اعتراضهای متمدن در چارچوب قانون و خیلی هم جسورانه را برای ملت یاد بدهیم، بیاموزیم و آن را دستور عملی خود قرار بدهیم. حالا من در اینجا صحبتم را به انجام میرسانم و شروع میکنیم به سوال هایی که از طرف مردم عزیز آمده است. به من گفتن که اول بهتر است که سوال هایی که از طریق یوتیوب آمده است جواب بدهیم، بعد از طریق فیسبوک. من کوشش میکنم که این دفعه کوتاه‌تر جواب بدم، اگرچه سوال ها خیلی زیادن. حالا فقط از طریق یوتیوب
نزدیک 15 سوال آمده است و حالا نمیدونم فیسبوک چقدر است. انشاءالله کوتاه جواب میدم. یک نفر با نام عبدالله Адамов پرسیده است: السلام علیکم برادر, мы видим, что оппозиция разрознена, но в глобальных вопросах он един, правда или мы ошибаемся? دوستی عزیزم عبدالله و علیکم سلام. بله شما درست میگویید که اپوزیسیون تاجیک امروز چندان متحد نیست، از لحاظ ساختاری متحد نیست، اما در هدف با گفت شما в глобальных вопросах در هدف در آن که تاجیکستان یک کشور دموکراتی حقوق بنیاد باشد، ملت تاجیک سربلند باشد، کروپسیا وجود نداشته باشد، انتخابات شفاف و دموکراتی وجود داشته باشد، همه حزب و حرکت های اپوزیسیونی متحدند. بله اینجا دیگر طبیعت انسانی هست، رنجش‌ها هست، بعضا حالا مسائل دیگری جزئی است که تا امروز امکان نداده است ما متحد شیم. البته دخالت خودی مقامات هست، با هر کدام جداگانه مشورت میکند و بازی میکند و اینا تاثیر رساندن که اپوزیسیون تا امروز متحد نباشد، اما در هدف مطمئن باشد که ما هممان متحد هستیم. خب یک نفر دیگر نوشته: سلام برادر عزیز محیدین, من همچون یک شهروند تاجیکستان به شما بنهایت احترام دارم و شما در حقیقت خب یک مقدار تعریف است که لازم نیست. چرا شما را از وطن خودتون راندند و حتی کشتنی شدند و باز میگویند که شما تروریست یا آنها نمیدانند که حق یک مسلمان را پامال کردن گناه بزرگ است. من میدانم شما گناهی که به شما میگویند تهمت است، لیکن من همچون یک خائن نه بلکه یک وطن دوست مراجعت میکنم که همه سرجم شویم، این برادرها را به وطن بریم و تا که یک زندگی خوب بینن، تا وقتی که و دیگه برادران غریبند ما قرار نمیستیم. انشاءالله بخشش که برای شما هیچ خدمتی نکردیم، ما مهاجرا لیکن از این به بعد با شما تنها نیستیم. دوستی عزیزم تشکر که ما رو تنها نمیگذارید و اصلا فکر نکنید که با ما خدمت نکردید. همین که شما هم رأی میکنید، می نویسید و آماده هستید که از این به بعد هم در پهلوی ما باشید، این خودش خدمتی بزرگ است. اما شما میتونید یک خدمت دیگر به ملت و وطن کنید. حالا شرط نیست که به من خدمت کنید. اگر به وطن و ملت و به دین و به کشورمون خدمت کردید، مطمئن باشید که این خدمت به من است. اون خدمت چی است؟ شما حالا خودتون فهمیدید که ما تروریست نیستیم، ما خائن نیستیم. فهمیدید که جای ما وطن است. فهمیدید که تهمت کردند و باید در تاجیکستان یک تغییرات شود. اگر شما همین فکر خودتون رو با 5 جوان دیگر، با 10 جوان دیگر، چه در داخل چه در خارج تاجیکستان، با یک اسلوب حمیده، با روش خوب و همونطوری که پروردگار در آیه کریمه میفرماید: استعیذ بالله ادعو الی سبیل ربک بالحکمت و الموعظه الحسنه، برای پروردگارت به سوی پروردگارت با حکمت و موعظه حسنه دعوت کن. شما هم بیاید بدون تحقیر، بدون توهین، بدون بحث‌های بیهوده با حالا چه فبرکه جواب است، چه طرفداران رحمان است، چه با یک کسی دیگر است، در چارچوب آداب اگر فکر و نظر خود را گفتید، از ما طرفداری کردید، این بزرگترین خدمت شما به من است. شما دیگر لازم نیست که بیاید نمیدونم ولی یک کاری مخصوصی برای من انجام بدید. من تشکر میگم به شما و آیسته آیسته انشاءالله ملت فهمیده ایستاد است که ما کی هستیم. همینه که حالا کمتر صحبت شاید طولانی شود، همینه که الان این شب و روزا حکومت تبلیغات دروغ را علیه ما شروع کرده است. در تاجیکستان فیلم ها ساخته ایستادن. این معنی را دارد که اونا درک کردن که ملت آیسته آیسته فهمیده ایستاد است. ما چند سال با دلیل های گوناگون خاموش بودیم. حکومت، طرفداران حکومت فابریکه جواب شب و روز از طریق تلویزیون و فیسبوک ما را خائن، تروریست و با تهمت‌های دیگر معرفی میکرد. شاید یک عده از جوانانی که تجربه ندارن، دانش ندارن و اون وقت اصلا جوان بود، نمیدونست کبیری کی است، 5 ساله، 10 ساله، 15 ساله بود، الان 20 ساله است و فکر میکند که حکومت راست میگه. وقتی که از زبان ما میشنود من برآمد کرده ایستادم، ببینید که حکومت چیکار میکند. الکی نه تنها فیلم کرده ایستادن که از پول بودجه میروند، ماها سناریو می نویسند و ما میدونیم سناریو نویس کی است و اون گوینده و برنده کی است. اینا حالا این مهم نیست. مهم چی است؟ اینا حتی بعد 5 سال اون خش تواری ما را رها نکردند. رفتن از خانه اونها بیچاره مثل یک زندانی در ماه شریف رمضان آوردن، مجبور کردن چند روز پای هم که علیه کبیری شما برآمد کنید. راننده من، جیانی من، حالا خسور بچه من، همدیه های من برآمد کرده ایستادن.
و این کار دیروزه نیست. من خبرها رو از روز اول داشتم. در ماه شریف رمضان اینها را بردن، چقدر اذیت کردن و حتی بعضیشون هوشش میرفت در اون روز رمضان تا شب نگه می‌داشتن به آب و به نان و دیگر مجبور شدن. وقتی که خبر به ما رسید من گفتم که ببینید شما یک بار اگر انصاف دارن بفهمونید که این ظلم است، دروغ است، اما وقتی می‌بینید که جانتون آزادیتون در خطر است هیچ بدی ندارد. علیه من هر چی که می‌خواهند طلب میکنند بگوید. من در اروپا هم، من آزاد هستم، من جواب خودم را در پیش پروردگار، در پیش ملت امروز فردا خواهم داد. شما جان خود را نجات بدهید، آزادی خود را نجات بدهید. این حکومت اگر انصاف ندارد، وجدان ندارد، پس ما و شما حداقل به انصافی نکنیم که بگیم که نه شما حق ندارید علیه ما این حرفا رو بزنید. نه، من میگم حتی دل من به همون بچه‌ها میسوزد. من که اونا اگر مبادا خجالت باشند از آن که این حرفا رو نسبت من گفتن، مطمئن باشند باید خجالت نشوند. من میدونم بچه‌های بناموسن، بالاخره ما خش تباریم، نان و نمک خورده هستیم، فرزند هستیم به یکدیگر. اما من نه تنها خفه نیستم، بلکه من میگم که شما جان خود را، آزادی خود را نجات دادید. من هنوز 5 سال پیش گفته بودم وقتی که خواهر ظرفا پیام اومد که خواهر ظرفا را رحمان گفته است که اگر ضد کبیری برآمد کند ویدیو کند، من او را جواب میدم. خشتباری ظرفا پرسیدن چیکار کنم، من گفتم خواهر را برسانید که برای ما آزادی و ناموس او مهمتر است. ضد کبیری، ضد من هر چی طلب میکند بگید که کبیری خائن بود، دزد بود، ما را فریب کرد، از خارجا پول گرفت، همه چیز را، هر چیزی که طلب میکند بگید، آزادی خود را بخرد در عوض این. الحمدلله که امروز ظرفا در آزادی است. حالا ممکن بعد این صحبت من باز بیارن، باز پیش ویدیو مجبورش کنن همون خواهر بیمار را که حرف علیه من بزنند. دوستان عزیز، این همش بیانگر آن است که حرف ما و احساس به مردم تاثیر کرده ایستاده است، مردم فهمیده ایستادند و رحمانوف این را درک کرده ایستاده است و حالا باز هم با همون اسلوب پیشینه میخواهد با فشار، با نامردی و با این اسلوب‌های غیر فرهنگی و غیر انسانی باز علیه ما کار برد که من مطمئنم که دیگر هیچ تاثیر نخواهد داشت. ان شاء ملت آیسته آیسته درک خواهد کرد. خب یک برادر دیگر با نوع بنده الله پیام فرستاده. سلام برادرم، سوال: آیا سرپرستی ملت به دوش شما افتاد؟ خواهش میکنم همچون یک شهروند تمام سیستم حکومت را با علک گذران. و یک گپی دقل اینجا نوشته است نسبت بعضی مقامات با پیشوایشون به استعفا و وزیرانی آنها را پس پنجره کنید با آن جرمی که به خلق کردند و کلمه پیشوا و اساسگزار و لا را که به یک شخص مانده می شود را از قانون تراشیده پرتاب. ما فقط می خواهیم که عدالت طبق کنستیتوسیون عمل کرده شود، حقوق هر یک شهروند رعایت شود، باقی الله نگهبانتان. برادر عزیز، من از شما یک خواهش میکنم، اگر واقعا طرفداری ما هستید، اگر واقعا میخواهید که در تاجیکستان یک تغییرات مثبت شود، بیاید حتی نسبت رحمانوف، نسبت اون وزیران و اون کسانی که نسبت ملت ظلم کردن تحقیر را روا نبینید. بعضی دوستان ما میگن که چرا شما، مثلا این برادرم شاید بگید که آخر آنها ملت رو شرمنده میکنن، هر روز در نوار در تلویزیون فیلم میکنن، ملت تاجیک را با نوارهای شهوانی آوردن شرمنده کردن، فابریکه جوابشون هر روز تحقیر میکند، حقارت میکند. چرا ما نگیم؟ شما نگویید، اونها فرهنگشون همین است، طبیعتشون همین است، ولی ما و شما دعوای آن را داریم که یک جامعه متمدن فرهنگی میسازیم، یک کشور میسازیم که در اونجا تحقیر نیست، در اونجا حقوق بشر رعایت میشود. بله، رحمانوف دزد است، باید دزد گفت، چون دزد این تحقیر نیست، دزد این یک واژه حقوقی و سیاسی هست. دزد را دزد میگن، جنایتکار از جنایتکار گفت. اما اون را تحقیر کردن، مثلا اینجا یک کس رو گاوکلا، یک کس رو مثلا با لفظ دیگر تحقیر کرده، خواهش میکنم برادر عزیز، بخصوص وقتی خود را بنده الله نام گذاشتی، وقتی بنده الله هستیم باید که ما طبق فرموده الله باید رفتار کنیم که ادعو الی سبیل ربک بالحکمت و الموعظه الحسنه. این است بنده الله بودن. بله، ما اگر که آمدیم انشاءالله، اگر که ما و شما و دیگر مسئولین آمدن 100% اون که دیگه وقتی مسئولیت ملت رو به دوش گرفته، این قانون ها درباره پیشوا و درباره اساسگزار اینا همه بیکار خواهد شد. پرزیدنت است، یگان خیلی پیشوا نیست. 5 سال پرزیدنت است، 4 سال پرزیدنت است، رفت میره دیگر دانشگاه درس میده، تجارت میکند، کار خودش. دیگر این نیست که یک نفر از پول ملت
28 سال 30 سال پیشوا پرزیدنت شد، بعد تمام عمر با زن و بچه‌شون دیگر همچون پیشوا و دیگر مثل یک قبیله افریقایی با زندگی کنند. این 100% که نمی‌شود، اما خواهش میکنم از شما و از دیگر دوستان که دیگر این گونه تحقیرها را تکرار نکنید. خب خواهر با نام سمیه عبدالله سوال کرده است: الله نگهبانتان باشد. من چنین پیشنهاد دارم، بعد شمایان در وطن باید شمایان در وطن کانال داشته باشیدان. میفهمم که ارزان نبودگی است، لیکن اگر این پرابلم حل شود پیشروی تیزتر می شود. باور کنید مردم وطن مثل زامبی زندگی دارند، از دنیا بی‌خبرند. خواهر عزیز سمیه، پیشنهاد بسیار خوب است. شما میدونید که تلویزیون کردن کاری آسان نیست، ارزان نیست. ما این تجربه را داریم. وقتی که امکانیت داشتیم تلاش‌های زیاد کردیم و تا یک جا هم رفت. اما الان همین اینترنت و همین یوتیوب، فیسبوک خیلی مردم رو بیدار کرده ایستادن و همین است که حکومت از همین میترسد و بلاک میکند یا محکم میکند. اما مطمئن باشید ما در فکر تشکیل یک تلویزیون هستیم. همون روزی که کار به نقطه رسید که ما به شما مراجعت کردیم، مطمئن باشد که ما به مردم عزیز مراجعت خواهیم کرد. شاید خودی من هم یک مراجعت مخصوص به ملت، به مردم، به مهاجرین، به همه کسان کنم که اکنون بیاید اون تلویزیونی که همیشه طلب میکردید راه اندازی شده ایستاده است، کمک کنید. چون که ما نمیخواهیم برای تلویزیون مردمی، تلویزیون ملی از یگان کسی بیرون پول بگیریم. میخواهیم این مال ملت باشد، برای ملت باشد، در خدمت ملت باشد و از پول ملت باشد. انشالله نزدیک است اون روز و حتما من یا دوستانی ما مراجعت خواهند کرد و اون وقت بعد میبینیم که شما دوستانی عزیز چقدر این تلویزیون برای شما لازم هست یا نیست. اگر کمک کردید پس معلوم میشود که لازم بوده است، اگر کمک نکردید پس این در حد همون شعار و آرزو باقی خواهد ماند. خب یک نفر با نام تاجیک نوشته است: السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر، همه را سر یک میز دعوت کنید، همه مردم تاجیک، روشنفکران و سیاستمداران را. کی سفر شما به روسیه می شود دیدار از مهاجرین کنید و کی عزت امان را شما میشناسید. دوستی عزیزم، من بارها دعوت کردم، بارها گفتم میخواهم که همه سیاستمداران، روشنفکران، مبارزین در سر یک میز نشینند، گفت و شنید کنند، راههای حل مشکلات را پیدا کنیم و راههای مبارزه مشترک را. اما تا امروز دیده ایستادید که دعوت‌های من نتیجه نداده ایستادن. شاید که اون برادران هر کدامشون برای خود دلیل دارن که چرا با ما سر یک میز نشینن. ما هم که دیگر ملک نیستیم، به عیب و به کمبودی نیستیم. اما این خواهش را ما بارها کردیم. انشالله امیدوارم که این دعوت شما را دیگران هم خواهند شنید و در فکر نشستن سر یک میز خواهند بود. اما اگر برادری عزیز تاجیک اگر بالفرض دیگران نخواستند با ما همکاری کنند و ننشستند، این مسئولیت ما و شما را کم نمی‌کند. برای همین وقت‌های اخیر من دیگر یک مقدار از حالا این متحد شوی اینا کم ترک ناامید نشدم، اما این را دیگر اولویت نمیدونم. اولویت را مراجعت به مردم میدونم، مستقیم با مردم صحبت کردن. دیگر شریک اساسی من و ما کسانی که در پیمان ملی هستیم ملت هست. بله در باز است، با همه صحبت میکنیم، این آرزوی ما است. اما این که ما بگیم که فقط حالا همه را جمع کنیم و بعد بیایم وارد مبارزه شویم میتواند خیلی طولانی باشد. اما درباره اینکه کی سفری روسیه میشود، دوستی عزیز، من بارها شاید 20 مرتبه همچون وکیل، همچون رئیس حزب روسیه ده بودم. از کالینینگراد تا ولادیواستوک سفرها کردم. اگر فرصت شد و شرایط شد من حتما میروم پیش. این آرزوی من است، اما نمیتوانم رفتم. اگر بروم ممکن حبس میشوم یا که یگان حادثه دیگر میشود. چون همون گروهی که شراف‌الدین را بردن دزدیدن به تاجیکستان آمدن اروپا، نماینده گویا به نمایندگی از روسیه و با من گفتگو کردند و مرا دعوت کردند در سطح عالی به روسیه، به مسکو که بروم و گفت و شنید کنیم. ولی من نرفتم. گفتم من باور ندارم و تا وقتی که در روسیه وضعیت به یک سمت مردمی و دموکراتی نرود و واقعا احساس نکنیم که حکومت روسیه با دیکتاتورها همکاری نمیکنه دیگر، ما رفتنمون به روسیه شاید که بر وقت است. بله من برادر عزیزم عزت امان رو خوب میشناسم. اتفاقا وقتی سفرهای میکردم به مسکو و روسیه، در مسکو که در همه سفرهای من همراه بودن، عزت امان در سفرهای منطقه‌ای من به ولایت‌های روسیه هم گاه ما رو همراهی میکردن. بسیار یک برادری فرهیخته و بسیار مبارز است و خوب میشناسم. حالا دیگر از این بیشتر گفتن نمیتونم چون باز میترسم که اون ضرری به برادر نرسد.
خب یک نفر با نام اکاجان نوشته است التماس سوال ما رو به برادر کبیر برسانید. سلام علیکم. یکم، شما خودتان فساد در تاجیکستان دیده ایستادید و این فساد، این دزدهای بودجه در وقت شما در پارلمان بودنتان هم بودند، چرا آواز بلند نمی کردید همان وقت؟ این برادر سه سوال داده است. من سوال یکم شما را جواب بگم برادر. بله، من دیده ایستادم فساد رو و در وقت پارلمان وکیل بودنم میدیدم و این شما یک مقدار به فکرم یا خبر ندارید یا خبر دارید و مخصوص میگید که من در وقتی در تاجیکستان بودنم در مسئله فساد کروپسیا برآمد نمیکردم. حالا من یک توصیه میکنم. همین صبح به من بعضی بچهای پیمان یک نوار 5 دقیقه و 6 دقیقه رو فرستادن که از سخنرانی من در سال 2010 هست. در حالا کدام سخنرانی یادم نیست. من دقیقاً درباره فساد در حکومت تاجیکستان گفتم و دلیل‌های اون را نشان دادم و چی باید کرد رو هم در اونجا گفتم که در تاجیکستان کروپسیا هست و باید مبارزه بود. اگر شما معلومات نداشتید، نمیدونستید، این عذر است، یعنی قابل فهم است. اما اگر مخصوص این حرف رو میگید، من خواهش میکنم بیارید یک بار سراغ یوتیوب، فیسبوک، ارشیو یا از دیگران پرسید، بعد بیاد بگید که چرا در پارلمان بودید در بر ضد فساد یا دزدی بودجه صحبت نمیکردید. اگر من درباره این مسئله ها گپ نمیزدم، مگر رحمانوف مرا مالکیتم را میگرفت، مگر مرا حزب مرا از پارلمان بیرون میکرد، مگر مرا حزب مرا میبست، از کشور بیرون میکرد، خائن و تروریست اعلان میکرد، پدرم را اذیت میکرد، هر روز خش تبارم را برده در نزد ویدیو کامera کرده زیر من گپ زده ایستاده است. این همه به خاطر آن است که برادر عزیز، ما در داخل تاجیکستان هم گفتیم، مبارزه بردیم، امروز هم گفته ایستادیم. امروز شاید یک کمتر سخت‌تر میگویم، کمتر آشکارتر میگم، اما محتوای صحبت 100% همون چیزی است که من در داخل تاجیکستان گفته بودم. یک بار همین نوارها رو بینید. من از برادران استودیوی پیمانم خواهش میکنم که به همین برادر اکاجان بفرستید، به همین برادر اون نواری که به من همین روز از استودیو برادران فرستادند، اینم یک بار تماشا کنید. خب این برادر سوال دیومش جناب، خب تو هم برای کرسل حرکت کرده ایستادی، اگر نباشد دلت به ملت میسوزد، بر این مردم خدمت کنید. دوستی عزیزم، من برای کرسل خدمت نکرده ایستادم، حرکت نکرده ایستادم، من برای حاکمیت حرکت کرده ایستادم. حالا این حاکمیت میتواند با یگان کرسی و منصبی مشخص باشد یا میتواند بدون آنکه من در کرسی بنشینم، ولی ما باید ملت، مهاجرین، مخالفین، اون کسانی که امروز در قدرت در حاکمیت شریک نیستند، باید برای حاکمیت مبارزه بریم و این حاکمیت رو بگیریم. این رو نباید پنهان کنیم. از چی میترسیم؟ مگر حاکمیت گرفتن برای حاکمیت در چارچوب قانون، در چارچوب فرهنگ مبارزه بردن عیب است، شرمندگی است؟ یک گروه با ظلم و شکنجه و پلیس و با دروغ حاکمیت را 30 سال شد نگه داشته ایستادند، برای اونها عیب نبوده است و برای یک قسم دیگری ملت برای همین حاکمیت با راههای قانونی با همراهی ملت مبارزه بردن عیب است؟ نه برادر، عیب نیست. ما برای حاکمیت مبارزه برده ایستادیم و مبارزه رو دوام خواهیم داد. اما برای چی این حاکمیت رو میگیریم؟ برای ما و شما، برای آنکه ملت از این حالت بیرون بیاید، برای آنکه یک بار ما نشان بدهیم که تاجیکان هم میتوانند مثل دیگر ملت ها 5 سال 10 سال پرزیدنت داشته باشند. یک حکومت نباید از یک مدت طولانی باشد. نه اینکه ما رو در گوشمون شب روز خوانده ایستادن که نه ملت تاجیک حالا تیار نیست و ما باید همین خیال پیشوا داشته باشیم و 30 سال و 40 سال و اولادی باشد. ما میخوایم اثبات کنیم، حکومت رو بگیریم، بعد حاکمیت رو به دو دستی ادب با اون گروهی که در انتخابات پیروز شد بسپاریم، یا قانون طرزی باشد که یک آدم حتی اگر 50% هم آواز گرفت از 2 مرتبه بیشتر حق پرزیدنت کردن نداشته باشد. بگذار اولیا باشد، بگذار افلاطون باشد، ابن سینا باشد، اما از 2 مرتبه حق پرزیدنتی بیشتر نداشته باشد. ما میخوایم حکومت رو بگیریم، این رو اثبات کنیم به شما، به ملت، به جهان، به خود شما شخصا. برای خودم شخصا دیگر من همه چی رو دیدم، میلیونر هم بودم، منصب هم داشتم، همه چیز رو دیدم. دیگر برای شخصا برای خودم هیچ چیز نمیخوام. هر چیزی که میخوام برای ملتم است. و حالا گفته که به مردم خدمت کنید. من دیگر در یک مهاجر، یک اپوزیسیونر در اروپا 5000 کیلومتر دورتر چی خدمت کرده میتونم؟ خدمت من همین است که با شما صحبت کنم، با مردم راه نشان دهم، چگونگی مبارزه رو فهمونم و ملت رو از این
اسارت و بردگی که خلاص کردیم، این میشود بهترین خدمت من به ملت. شما اگر مثلا در حکومت کار میکنید ندزدید، میشود خدمت به ملت. اگر در ژورنالیست هستید حقیقت را بگید، میشود خدمت به ملت. اگر دانشجو هستید درس بیاموزید بدون آنکه عضو کدام گروه پروپاگاندا باشید، درس بیاموزید برای ملت خودتون تیار کنید، این میشود خدمت به ملت. هر کدوم ما اگر در جای خودمون کار کردیم ان شاء الله که به ملت خدمت کردیم. سیوم گفته است انقلابی بخون میخواهیم، چی گفتنی دارد بر این؟ بارک الله برادر، من هم انقلابی بخون میخواهم، من هم تغییراتی بخون میخواهم. من اصلا انقلاب نمیخواهم. چرا ما باید حتما انقلاب کنیم؟ ما باید تغییرات در تاجیکستان بدون انقلاب، بدون کدام حالا قیام برگزار شود. برای استعفای رحمانوف اگر خودش نمیخواهد یک گروه نخبگان مجبورش کنند که استعفا کرد. در انتخابات ها باید کار کنیم که رحمان درک کند که دیگر وقتی او تمام شده است. وقتی که اینا نتیجه نداد بعد بیایم به قیام مردمی، حالا چه در شکل انقلاب است در شکل دیگرش است، ولی مهم که این بخون باشد، مهم که این به زوراوری باشد. 100% در این مسئله دوست عزیز ما با شما راضی هستیم و موافقیم. خب یک نفر دیگر اینجا سوال داده است، حالا با نام سجاد صلاح. درباره قضیه فرزنداتون کمی قصه کنید خواهش. وقتی که ما از شما پشتیبانی میکنیم شما رو با این قضیه متهم میکنن. پوشیده هم نیست که همه روزه در تمام دنیا این فلاکت روی میدهد. خداوند نگهبان شما. دوستی عزیزم سجاد، شاید منظور شما از این سوال که درباره فرزنداتون کمی قصه کنید، شاید همون قضیه پسر من محمد جان باشد که در روز جنازه مادرم یک حادثه ناخوش رخ داد و یک پسر بچه رو در دهه اندیگان شهر وحدت با ماشین زد و بعد چند مدت، یک روز بعد یا همون روز، اون پسر بچه به شهادت رسید. شاید منظور شما همون هست، چون که گروه پروپاگاندی حکومت فابریک جواب دیگرها هر وقت که یک مسئله رو ما گپ زنیم همیشه میگن که پسری تو یک طفل رو کشت و فرار کرد و دیگر و این رو میخوان استفاده برن، همچون یا دهان ما رو میخوان بندن که فقط رحمانوف جنایتکار نیست، مثلا یا پسری رحمانوف جنایتکار نیست، پسری هم جنایتکار است و نباید جنایت‌های پسری رحمانوف رو یا خود رحمانوف رو گپ زنیم. حالا شاید منظور شما همین است. ببینید دوستی عزیز سجاد، بله این حادثه در زندگی هر کس میتواند رخ دهد. همون روزی بود که من در مسکو بودم و جنازه مادرم رو فهمیدم که سحر بود و گفتن که ساعت 11 یا 12 پدرم رحمتی قبله‌گاه جنازه تعیین کرده است. من در فکر پیدا کردن پرواز، اولین پروازی که دوشنبه پرواز میکند از مسکو ساعت 12 روز، وقت تاجیک ایر بود، رئیس 630 یا 631 که ساعت 5 بیگه عصر میرسد. من دیگر دیدم که با هیچ راه با استانبول دبی به جنازه رسیدن نمیتونم، چون رحمتی پدرم صاحب میت جنازه رو امروز تعیین کردن که گپی رحمتی قبله‌گاه برای ما دیگر قانون بود. خب و با من گفتن که یک داروی بسیار قیمت است در مسکو، همون را زود خریداری کنید، هر راهتون شب که پرواز میکنید بیارید در اولین پرواز. من وقتی در فرودگاه دوشنبه آمدم رسیدم، گفتن که ما شما را خبر نکردیم بغیر اون مصیبتی که بالای خانواده آمد که رحمتی مادر گذشت، باز پسرتون محمد هم یک بچه را دیروز زد در همون روز جنازه، ساعت‌های جنازه خبر کنی که همین حالت شده و دیگه شما برای که راه افتاده نشوید نگفتیم. همون دارو رو برای زنده ماندن این بچه سفارش داده بودیم که در دوشنبه نبود است داروی قیمت، ولی این پسر بچه دیگر وفات کرد و ضرور نیست این دارو رو به کسی دیگر دادن. من بعد از رفتن سری منزل مادرم بلافاصله رفتم به خانه همون پسر بچه مرحوم، یک انسان بسیار واقعا مسلمان، همون پدر و مادر. وقتی که گفتم من این دیگر تسلیت است و این فرزند ما کارش به هیچ وجه سفید کرده نمیشود، فرزند شما به شهادت رسیده است، حالا به احتیاطی کرد چی کرد، بالاخره یک انسان تلف شد. اونا یک انسان‌های بسیار هم صمیمی مسلمان واقعی گفتن که ما همش رو درک کردیم، دیدیم، شنیدیم از شاهدان، بچه شما هیچ عیب ندارد، نصیب بوده است. و من حتی حالا ریا شودم نمیدونم، گفتیم که هر چیزی که هست، گفتن ما هر وقتی که مشکلی پیدا کردیم در مراسم‌های چیل و اینا خودمون گپ بزنیم. حالا دیگر نمیگم چیکار شد و چیکار کردیم، مهم که هیچ مشکلی نبود
مشکلی از کدام لحاظ نبود. دعوای پدر و مادر دیگر نبود، گفتن که ما همه رو دیدیم. پلیس کمیسیه اونه که تشخیص میگذارونند آمدن دیدن محمد رو بردند و بعد کمیسیه که تشخیص میگذارونند اون نمیدونه یک کمیسیه هست در نزد وزارت عدلیه بوده است، اونها قرار خود رو برآوردن. محمد چند ساعتی در اونجا بندی بود. محمد از اونجا فرار نکرد است، خیلی که میگویند که زد و فرار کرد. محمد اگرچه جنازه مادر کلونش نرفت، همون طفل رو برداشت برد بیمارستان، تا لحظه آخر در بالای سری اون طفل بود، تمام کار رو کرد که طفل نجات پیدا کند. این یک دروغه که میبافند، اما کاری شدگی شد. بعدا آمدن، من از پدر و مادرش پرسیدم چی شد و چی گفت. کمیسیه شده است و عجیب که فامیلای محمد طلازاده است، کبیری نیست. اون کمیسیه نمیدونست که این محمد طلازاده پسری کی هست. اصلا مسئله را دید، گفتن که سرعتش اینقدر بود، ماشین در اینجا زده است، پسر بچه از اینجا دویده است بر اومده است، در کپوت از پهلو زده است نه از پیش. تشخیص کردن و گفتن که این خب یک جریمه دارد برای بی‌احتیاطی. اما یک هفته بعد وقتی فهمیدن که محمد طلازاده انسان عادی فرزند کبیری است، محمد رو بلافاصله بردن زندان. کمیسیه وزارت داخله از نو کمیسیه تشکیل کرد، اون کمیسیه وزارت عدلیه را دیگر بیکار کردن و آمدن پدر و مادر اون بچه را فشار آوردن. از ششم عدل تو ویدیو کن گپ زدن که پسری کبیری زد ما را، اینا آمدن بعد فشار آوردن که دعوا نکن، پول پیشنهاد کردن. این پدر و مادر گفتن که نه این نبود و اینا آمدن تعزیه بیان کردن و گفتن که ما آماده هستیم که هر چیزی که شما میگید ما قبول میکنیم. ولی ما دیدیم گفتیم که هیچ دعوا نداریم، اما حکومت فشار می آورد که شما نه باید علیه اینها بیانات بنویسید. اما اونها جوانمردی کردن، هیچ بیاناتی ننوشتن. با وجود این هم محمد رو بردن از آزادی اول رها کردن، بعد فهمیدن که پسری من است بردن زندان، چند ماه زندانی بود. و وقتی که پرونده رو بررسی کردن، خودی پروکورور، خودی کارمندان مفتشان میگفتن که این قضیه بچه خودت همون تشخیص اول به احتیاطی بود، الان آوردن استاتیا رو بالا بردن و این استاتیا رو از چند نمود جزا بالاترین جزا رو تعیین کرده ایستادن که موافق همین استاتیا می شود. 1 سال حکم با $10,000 جریمه. اون جریمه به صاحب میت نه، به خود حکومت. و ببینید من در تمام همین مدت یک مرتبه هم نه سود رفتم، نه اداره پلیس رفتم، نه زندان محمد رو خبر گرفتم و گفتم که هر این رو اگر خدا یک فرزند عادی میشدی مثل دیگر. همون شب روز در شهر وعده 6 تا حادثه تصادفی ماشین با مرگ و میر شده بود است. یگان نفری اونها رو زندانی نکردن، از این هم سخت‌تر بود. محمد رو گفتم که تو را جزا نداده ایستان، حالا مرا جزا داده ایستان. وقت تو شب و روزی فشار بالای حزب است، بالای من است و خودت هم این حادثه متاسفانه این حادثه در همین شب و روز شد. مردی کن، صبر کن و هیچ جا دعوا نکن، هر جزای سختی که دادم باید تحمل کنیم. یگان مرتبه نرفتم پیش هیچ کس، بگذار یک وزیر، یک وکیل، یک مفتش بگوید که کبیر یک بار پیش ما آمد، یک بار دعوا کرد، نکردم. محمد رو بالاترین جزا رو دادن، جزا رو گرفت، از جزا فرار نکرد. 1 سال از درسش در مالزی ماند، حکم اعدام که تمام شد مثل همه دیگر جریمه رو سپرد و از پس کارش شد. و این حادثه تأسف بار واقعا در حیات هر کس می شود، رخ می دهد، اما ماشین تبلیغاتی حکومت هر دم و زمان میاد از این استفاده میبرد، این را گویا که حالا یک قتل عمدن شده باشد که نه. ما خیلی متاسفیم، واقعا این هیچ دلیل ندارد، هیچ جای سفید کنی نیست و هر باره که ما بعد با اون خانواده ما دوست رفیق شدیم، میرفتیم معرکه یک دیگر می آمدیم، اصلا هیچ مشکلی نبود. چون بعضی مصیبت ها انسان ها رو به هم نزدیک میکند اگر دو طرف صمیمی باشند و آدمای مؤمن و مسلمان و واقع بین باشند. ولی خب چیکار کنیم که این حالا چی رسد به این که یک فاجعه انسانی است. از کمترین کمبودی ما اینها فیلم تراشند و میخواهند که ضربه بزنن، حالا که یک حیات انسان در اینجا رفت. همین است قضیه این پسر ما محمد. ولی دوستان عزیز بار دیگر میگم، نه من نه فرزندان ما هیچ کدای ما ملک نیستیم، ما هم پر از گناه و کمبودی هستیم. این حیات بشری است و با هر کس میتواند شود. خب یک نفر دیگر با نام عمر نوشته است: سلام علیکم برادر محیدین، خواهش به این سوال ما پاسخ دهید. آیا شما مطمئنید که بعد از سر قدرت آمدنتان حکومت اولادی نمی شود و می توانید کفالت دهید که غرور منصب شما را و یا دیگر رئیس جمهور را
و مثل رحمانوف متکبر و مغرور نمی‌سازد و در ادای وظیفه‌اش پیش سپاس. دوستی عزیزم عمر، بیاید خیلی مصلحت کنیم. من حالا با شما وعده میدهم و این وعده رو تنها من پیمان ملی میدید، تمام گروه‌های مبارزین میدهند که پرزیدنت آینده تاجیکستان حالا هر کی است ان شاءالله نه خودش متکبر و مغرور میشود مثل رحمانوف، نه اولادی میکند. اما اجازت بدهید من در همین موضوع در نزدیکترین فرصت، شاید بعدی یا صحبت دیگرش، در همین موضوع کنم، چون موضوع بسیار مهم است، خیلی طولانی و پیچیده است. اگر من به همین سوال شما مفصل جواب دهم شاید که یک نیم ساعت دیگر باید گپ زنم. با اجازت شما برادر عمر، دوستان استودیو هم فراموش نکنن همین موضوع رو من یک برآمد علاهیده ان شاء الله خواهم کرد. یک برادر بانوی منوچهر احمدزاد پرسیده است: برادر عزیز، چرا این رحمانوف 28 سال میشود میکشد، زندان میکند و تجاوز میکند، مثل تماشابین 9 میلیون آدم خپ و خاموشیم و تعجب آن است که بینه در امریکا مردم به قصر سفید اداره پرزیدنت حمله کردند اما نه پلیس نه یگان قوه خلق را نپران. سبب آن هست که مردم شمارهشان زیاد هست یا اینکه اینجا نظر دیگری هست یا که پلیس ارزش خلق را از پرزیدنت بالاتر میداند؟ نظر شما چیست؟ بله، نظر من هم همین فکر آخر شما است، نه اون که مردم در امریکا زیاد برآمدند و به همین خاطر حکومت امریکا یا پلیس امریکا تیر نمیپراند، بلکه در امریکا قانون است و اگر تیر پراند اون پلیس حتما مجازات خواهد شد. بلکه در امریکا قانون هست و پلیس هم جزئی از ملت است، نه تنها در امریکا، در کشورهای دیگر. ما هم نه با اون خاطر که مثلا کوچه نمیبرند مردم که کم میبرند و پلیس تیر میپراند و اگر ما بسیاری برآمدیم پلیس تاجیکستان تیر نخواهد پراند. در اندیجان ازبکستان هم هزارها مردم مسالمت آمیز به خیابان ریختند ولی اسلام کریموف چند هزار آدم رو، شاید حداقل 1000 نفر رو کشت و تیر پراند. من یادم هست سال 2010 وقتی که انتخابات بود، همون روزی که ما تصمیم گرفتیم که با کوچه برایم یا نه، من در کابینت هم نشسته بودم که از وزارت دفاع زنگ زدند. همین رحمتی حاجی حلیم نظروف زنگ زد، گفت که ما در یک شتاب تشکیل کرده از حکومت، در کابینت وزیر دفاع وقت شیرعلی خیرالله بود، ما چندین وزارت قدرتی نشستیم. حالا تصمیم گرفته شدیم که اگر شما در داخل زل نهضت فکر کرده شدید که شاید میتینگ کنید، اعتراض کنید برای نتیجه انتخابات، خلاصه همین است که اگر شما برآمدید با کوچه تیرپرانی بشد، ما چند هزاری که کشته میشد ما میپرانیم. و دقیقاً کلمه اندیجان رو استفاده بردن، گفتن که مثل اندیجان حالا چند هزار آدم کشته میشد ما نمیدونیم ولی ما تیر میپرانیم. حالا این برای ترس دادن بود، میپراندن یا نمیپراندن مسئله دیگر است. اما من این مثال رو برای آن میارم که در کشورهای دیکتاتوری حکومت ها وقتی که تیر میپرانند، نه برای اون که یک نفر است یا 100 نفر، برای اون که دیکتاتور است. اگر تیر نپراند اون دیکتاتور نیست، اون یک پرزیدنت دموکرات میشد. اما وقتی که برای همون دیکتاتور میگویند که رحمانوف دیکتاتور است، اسلام کریموف دیکتاتور بود، که اون با مردم به سلاح تیر میپراند. اما این مسئله دیگر است. ما وقتی که همه امان به این نتیجه رسیدیم که بس باید اقدام کرد، دیگر من مطمئنم که نه پلیس نه رحمانوف این جسارت تیر پراندن به مردم رو نخواهد داشت، که این مسئله دیگر است ان شاء الله. خب یک سوال دیگر است از برادر دابری چلاوک. خواهش میکنیم که شما با فکر و برنامه‌تون در این مسئله و قضیه‌های مردم و حکومت در شبکه‌های اجتماعی تیز برآمد کنید تا که مردم شما را خوبتر شناسند، برای اینکه شما برای بعضی شخصان بیخبر انیقترش جوانان داخلی تاجیکستان تروریست یا خائن یا دشمن ملت و غیره هستید. متاسفانه البته. تشکر، خداوند نگهبانتون باشه در هر کجایی که باشید. دوستی عزیزم، بله من پیشترم گفتم که دیگر وقتی اون رسیده است که ما با ملت، با مردم روی راست بیشتر صحبت کنیم. بله رحمانوف با کماندش هم خاموش نخواهد نشست. معلوم است که الکی خیلی برنامه جدی دارن برای سیاه کردن، تهمت کردن و شاید این گونه فیلم ها ده ها از این بیشتر شود با فضیح ترین و بدترین شکل. اما دیگر مبارزه همین است. ما دیگر این رو میدونیم که رحمانوف این کار رو خواهد کرد. رحمانوفی که ملتش رو شهوت پرست معرفی کرد در تلویزیون ها، ملتش رو تروریست اعلام کرد در اینترپل، در تمام دنیا همه رو پر از تهمت نسبت ملت کرده است. حالا من کی هستم که نسبتی من نکنم؟
اما مطمئن باشد که دیگر ما راه افتاده نخواهیم شد. خیلی آرام با همون روشی که در گذشته هم داشتیم مبارزه خود را ادامه خواهیم داد. این صحبت ها بیشتر خواهند شد و اونی که میخواهد بداند خواهد دانست، خواهد فهمید. اما اونی که نمیخواهد بداند و بشنود، همونطور که خداوند در سوره بقره میگه که عمیان کورند و کرند و دلهاشان بسته شده است، اینها دیگر نمیشنوند. حتی بدانند هم وانمود میکنند که نمیدونند. همین شب روزا من در بعض سایت ها میخوانم، به من میفرستند دوستان، برآمد بعضی بنام یا صاحب نظران و اندیشمندان که زیر من شخصا برآمد کرده استادن، من اینا رو خوب میشناسم، اینا مرا خوب میشناسن، پیش منم چند بار آماده بودند. اما حالا کار به اون حدی نرسیده است که مثل بعضیا بعد بگیم که خاموش باش، خودت آماده بودی پیش ما برای این کار و اون کار. اگر من تروریست می بودم، از نگاه تو خائن می بودم، چرا اون وقت پیش یک خائن و پیش تروریست آمدی با اون طرز صحبت میکردی؟ امروز که رفتی از طرز حکومت یا از طرز دیگر چیز این حرفا را میزنی، اونم یک مرز دارد. اگر مثل یک برادر که مرز را گذشت، باید بدانید که یک جوابی هم خواهد بود. خب یک برادر دیگر، سلام علیکم برادر، سوال من چنین است. وقت گاه نگاه میکنم رفتار رحمانوف را شر میدارم، زیرا رفتار رحمانوف از رفتار یک کودک 10 ساله هیچ فرقیتی ندارد. نخود ما چنین یک شخصیتی، حالا چند گپی دقیق گفته است، خواهش میکنم باز تکرار میکنم این گونه حرفا نشود، در پرزیدنتی راه دادیم، زیرا وی مدنیت ندارد، اخلاق حمیده ندارد. هر یک ثانیه او به ما ضرر است. او روز تا روز دولت به نادانی جاهلیت برده ایستاده است. ما چیکار کنیم که زودتر از این آدمی که فکرش به جز دزدی دیگر چیزی نیست و استیلش به جز رقاصگی، عملش هیچ، همچون یک شهروند تاجیکستان، من رحمانوف را به حیث یک انسانی میشمارم. نظر شما؟ دوستی عزیزم، نظری من این است که خواهش میکنم از استفاده این گونه کلمه ها دیگر استفاده نبرید، حتی ضد رحمانوف. باز تکرار میکنم، رحمانوف ما را هر چی میگه نمیگه، ما و شما باید خودداری کنیم. حتی نه تنها ضد رحمانوف، ضد خانواده‌اش خواهش میکنم از استفاده تحقیر مسائل های شخصی همه امان باید خودداری کنیم. اما درباره آنکه نظری من چی است و شما این رفتار او را کودکانه میدونید مثل یک آدمی بی تجربه، بله. حالا یک زمانی بود که رحمانوف واقعا، حالا نمیدونم به خاطر آنکه خودش رو در قدرت نگه بدارد، مستحکم کند، بعضی کارهای کرد. باید تاجیکا میگن که کج نشینو راست بگو. ما چرا فقط اپوزیسی هستیم کارهای مثبت رو نبینیم، مثل رحمانوف نشیم که فقط در ما سیاه رو میبیند؟ نه، کارهای خوبی هم داشت و کرده بود. اما وقتهای آخر، حداقل این 10 سال آخر، کودک نه، از کودک هم بدتر. اصلا کودک خوب است که با او رو فهمانده می شود، نصیحت کرده می شود. این را دیگر نه نصیحت کرده می شود، نه گپی مشاور رو میگیرد، نه گپی وزیر رو میگیرد، گپی هیچ کس رو نمیگیرد. هر چی دلش بخواهد همون رو کرده ایستاده است. من کاملا با شما موافقم که باید یک کاری کنیم که دیگر از این مشکلات و از این مصیبت ما ملت رو رها کنیم. خب یک نفر با نام عارف عریپوف، سلام علیکم. سوال به محیدین کبیری: آیا شما پرزیدنت جمهوری تاجیکستان رو یک شخص مستقل میشناسید؟ چون که من چون که تحلیل خبرهای عامه رو میکنم، مشاهده کردم که از خواجگان خارجیش سخت میترسد. سالهای 12 در فدراسیون روسیه پروپاگاندا بر زیر رحمانوف میرفت و این چنین اپوزیسیا به هر حال کمی آزاد میگشت و رحمان را اینها برای امضای 201 دیویزیا در دار کشیدنی بودند. روس‌ها چون که تهدید از طرف افغانستان از گروه‌های تندرو خطاب میکردند، با او گویا که اگر روس‌ها روند پس پرزیدنت رو دار میکشند. این گپ رو ژیرینوفسکی گفته بود. همه روس‌ها گفتن خوب نیست. دقیق باید بگیم که این حرف ژیرینوفسکی است و من همون وقت با پشتیبانی از رحمانوف برآمد کردم ضد ژیرینوفسکی، گفتم که رحمانوف دزد است، جنایتکار است، ولی یک سیاستمدار کشور دیگر حق ندارد پرزیدنت تاجیکستان رو این حرف رو بگوید. هیچ کس بغیر از من از رحمانوف پشتیبانی نکرد. من از رحمانوف از شخصی او پشتیبانی نکردم. من از پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پشتیبانی کردم در مقابل یک سیاستمدار خارجی. امروز هم هر کسی دیگر اگر پرزیدنت تاجیکستان را تحقیر کند، من میگم ملت تاجیکستان را تحقیر کرده است اگر خارجی باشد و من دفاع خواهم کرد. اما خودم هیچگاه از رحمانوف همچون شخص، همچون یک انسان دفاع نخواهم کرد، چون که اون واقعا هم
جنایت‌های زیاد کرده است. من این را برای اون میگم که روس‌ها را گناهکار نکنیم همش را. ژیرینوفسکی این حرف را گفته بود. خب آیا این حادثه به یکدیگر علاقمند است یا نه؟ مثلا در یوتیوب برنامه میراوای پریدل ویپسکای 34 و 35 سخن میکنن. یکی از کارمندان یوتیوب انیقترش آدمان خودشون. دوستی عزیزم عارف، اولش که من با خجالت میگم که این برنامه میراوای پریدل رو ندیدم و نمیتوانم هیچ چیز درباره این برنامه یوتیوبی بگویم. دیومش این که درباره اون بیانیه بعضی سیاستمدارهای روس ژیرینوفسکی که گفتن که اگر ما روسا نباشه رحمانوف رو در میدان دوشنبه دار میکشند، این حرف ژیرینوفسکی بود، یک مقدار درست است و اگر واقعا هم روس ها نمی بودند در گذشته، ارمی روس نمی بود و این روز هم نباشد، رحمانوف اون غرور و کیبرش رو هیچگاه نخواهد کرد. اما اونی که رحمانوف یک پرزیدنت مستقل هست یا نیست، چگونه یک پرزیدنتی که با گفت لوکاشنکا با پولمیات خارجی ها در دستش دادن وارد دوشنبه شد و نیمی دوشنبه را تیرباران کرد میتواند پرزیدنتی مستقل باشد؟ این همون سربازی یا بایویک یک گروه جنایتکاری هست که با سلاح خارجیات وارد دوشنبه شد و امروز با واسطه رحمانوف لوکاشنکو مردم بلاروس را ترسانده ایستاده است که اگر در انتخابات یک کسی دیگر را انتخاب کنید من حاکمیت را نمیسپارم، بلکه مثل رحمانوف با یک پولمیت را میگیرم و در دوشنبه در مینسک پریادک نوادید میکنم. یعنی این دیگر چگونه مستقل میتواند باشد؟ هر وقتی که رحمانوف از خط کشیده خواجگان خارجیش یک قدم بیرون براید، با اون میگن که ما همون داکیومنت ها را، همون نوارها را همش آشکار میکنیم. یک بار رحمانوف مثلا هم 201 دیویزیا خواست از خودش کم ترک مثل پرزیدنت قرقیزستان خود را مستقل نشان بدهد که کوچکوف و حتی مدودوف یک جمله گفتی ما جوابهای اسیمتریچ میبودیم، اتویچات اسیمتریچ نه. رحمانوف اون لیاچیکای روسیه را هم آزاد کرد، رها کرد از ترس و 201 دیویزیا را به پول داد. حالا هر وقتی که بخواهند روسیه یا لوکاشنکو، حتی ازبکستان و قزاقستان که به رحمانوف سلاح داده بودند، اونها میگن که اگر از خط ما بیرون برآمدید تمام ما اینا رو همش آشکار خواهیم کرد. و رحمانوف فکر میکند وقتی که اپوزیسیون رو میترساند که احتیاط کنید که ما آشکار میکنیم و فلان میکنیم، فکر میکند که دیگران مثل خودش هستند. او هیچگاه پرزیدنت مستقل نبود و نمیتواند باشد. خب سوال 13 الله نگهبان باشد. سلام علیکم برادر، من گفتنیم که شما مثل برادر عمرعلی قواتوف میتینگ اعلان میکردید، مردم تیار اوجه تولک آدمی پیش می درآمدگی نیست، مردم ای افت این بیزارن، تأخیر نکنید خواهش میکنم. من هم خانواده من هم بیزار از این خائن ملت. این پیشوای دزد خود من 10 سال شد در مهاجرت. این قاتل سال 1992 پدری مرا هم بردگی از بین بردگی. پدری من کارکنی دولت بود، زنی مایور داشت. پدری مرا با گفت همین ها با یک سپیسکا کشتند. دوستی عزیزم، برادری عزیز، من تسلیت بیان میکنم، تاسف میخورم که پدر شما را هم سال 92 کارمند حکومت را کشتند. اینا میگن که 150,000 تاجیک را نهضت کشت و اپوزیسیا کشت. من بارها میگم که بیاید نام و نسب پدرتون را، برادرتون را، هر کی در اون سالها شهید شد آشکار کنیم و معلوم کنیم که کی کشته است. چرا تا امروز حکومت تاجیکستان روی خط یگانه قربانیان جنگ شهروندی را ترتیب نمیدهد؟ اگر ترتیب دهد دیگر این تهمتشون از بین میرود. دیگر گفتن نمیتوانند که اپوزیسیا 150,000 آدم را کشت. معلوم میشود بعد که کی چقدر آدم کشته است. بله اپوزیسیا هم بیگناه نیست، سربازان اپوزیسیا هم جنگ بود، آدم کشتند، سلاح در دست داشتند. اما وقتی که بیایم مقایسه کنیم فرانت خلقی و حکومت امروزی تاجیکستان چند هزار آدم کشت، اپوزیسیا چند هزار آدم کشت، اصلا مقایسه شونده نیست. اینم حرف شما هم یک دلیل هست. اما برادری عزیز درباره میتینگی که عمرعلی قواتوف اعلان کرد و ما هم میتینگ اعلان کنیم، من بارها گفتم هیچ کس حق ندارد پیشکی میتینگ رو اعلان کند. یگان سیاستمدار، نه من یگان کسی دیگر، انقلاب را هیچ کس نباید که اعلان کند. اگر مردم با اعلان میتینگ و انقلاب میرامد همون وقت میرامد. وقتی که مردم پخت رسید و علاقه پخت رسیده شده است دیگر حرف من و شما را گوش نمیکند. اون وقت باید رهبریت سیاسی بتواند که این انقلاب است، خیزش مردمی است، قیام است، هر چی هست
در چارچوب قانون بدون خشونت بدون خونریزی به یک نتیجه برسه. این دیگر وظیفه من و شما است. امروز ما و شما باید مردم رو آماده کنیم، بفهمونیم که از این بدتر دیگر نخواهد شد و انشاءالله که مردم خودش آهسته آهسته به اون روز میرسد. خب یک سوال دیگر است. اینجا کسی با نام پیتیا پتروف: سلام علیکم برادر، این نوبت در کدام منطقه تاجیکستان یک گروه قربانی انتظار باشیم؟ به فکر شما مردم میداند که پیش از معرکه‌های سیاسی فلانی باید یک گروه روشنفکران و آزادی خواهان یا زندان میشوند یا کشته؟ منظورم انتخابات است. و در آخر گفتنیم که از حد زیاد خاکساری میکنی، باور میکنی. من میفهمم وقتی که انسان خودش راستگو راست قول باشد همه را مثل خودش میبیند. این چنگیزی ها را به چنگیز خان ها را بس کن باور کردن. بخشش خیلی بسیار نوشتم، الان بسیار است. خواهش میکنم چند بار شد می نویسم، یک بار سوال رو برسانیش، یعنی منظورش سوال رو به من برسانم. برادر عزیز، سوال شما به من رسید و عذر که چند بار نوشته بودید و من جواب نگفتم، چون حالا با هر دلیل به من نرسیده است. بله، منم دیگر به این چنگیز خانی ها باور ندارم. خیلی باور کردیم. البته این خوشباوری که شما میگید، این خوشباوری و خاکساری، اونقدر آدم خاکسار هم نیستم، اما یک مقدار خوشباور هستم. این خوشباوری من طبیعتی اکثری ما تاجیکان هست که خیلی زود باور میکنیم. اما یک مقدار الان باید که اکنون دیگر تجربه دار شده باشیم، نیک و بد شناخته باشیم، حیله و نیرنگ اونها را شناخته باشیم، اون چنگیز خانی ها را، و دیگر جای خاکساری هم نیست. من ببینید باز تکرار میکنم اونقدر آدم خاکسار نیستم. برخی دیگرها برعکس مرا میگن خیلی متکبر و مغرور هست، شاید راست هم میگن. من قاعده‌ام همین است، در برابر یک انسان خاکسار از او خاکسارتر میشم. اگر ببینم یک انسان خاکسار است، من خودم یک زینه پایینتر میرم. اما ببینم که یک آدم مغرور و متکبر است، من طبیعتاً به طور اتوماتیک یک زینه بالاتر میرم. حدیث شریف از پیامبر اکرم صلی الله علیه هست که میگوید کبر در برابر متکبر صدقه است. صدقه به یک آدم خاکسار. من بارها از خودم کبر نشان دادم، اما این یک کبری مخصوص بود. برای مثال میگم آشکار، من هیچ وقت رحمانوف را جناب عالی نگفتم. همه میگفتن که کارت خوب نیست، خفه شده است. میگه همه تاجیکستان ما را جناب عالی میگه، کبیری فقط جناب پرزیدنت میگه در مراجعات ها، در سخنرانی هاش، در این چه یگان بار جناب عالی نگفته است. من گفتم چون منصب یا عنوان جناب عالی این یک عنوان غیر کنستیتوسیونی هست و بالاترین عنوان این پرزیدنت است، من میگم جناب پرزیدنت، جناب عالی نگفتم. هیچ وقت، حالا چند مثال دیگر میتونم بیارم که چیزی گفت جواب گفتم. دیگراشم حتی بعضی وزیرها، بعضی منصبدارا دیگه می اومدن پارلمان، بعضی‌ها میدویدن، من اصلا میدیدم که اون طرف یک وزیر بسیار عادی خاکسار است. برای مثال نجمیدینوف وزیر مالیه می اومد، خیلی زیاد یک انسانی خاکسار بود، من با او از او خاکسارتر میشدم. رحیم زاده شریف مخزومیچ وزیر بود می اومد، یا دیگر وزیرها آدمای خاکسار. من خاکسار بودم، از اونها بیشتر نبودم. اما میدی که یک وزیر یا یک گنرال می اومد مثل حالا نمیدونم فکر میکرد که نافی زمین هست، من اصلا با اون طبق این حدیث پیامبر یک کمی از خودم کبر نشان میدادم، نه به خاطر آن که متکبرم، بگذار اون بداند که نه همه کبر او را قبول دارن. اما در مسئله آن که این نوبت در کجا قربانی میشه، دوستی عزیز، حکومت رحمانوف هر 4 سال، هر 3 سال، هر 5 سال باید در یک نقطه کشور یک ارتش بکشد، تاخت و تاز کند. همون چنگیزخانیه که گفته، چنگیزخان هم توسط همین لشکرکشی مردم رو میترسون. حالا یک سال خاروق، یک سال روشان، یک سال کلاب، یک سال خراسان، یک سال غرب، حالا میتواند هر جا باشد، هر کجای صدا بلند کرد. رحمانوف درک کرد که این مردم باز میتوانند یک کمتر جسورتر شوند، در اونجا ارتش میکشد. ما باید تمام ملت در داخل خارج طرز رفتار کنیم که دیگر رحمانوف نتواند به این نقطه، این یا نقطه کشور لشکر بکشد. نفر با نام صابرов گفته است سلام علیکم برادر، اگر حکومت نو تأسیس داده شود یعنی شما یا یگان کسی دیگر رئیس جمهور انتخاب شود، امکان دارد که تمام
عیدها و جشن و مراسم‌های فرهنگی و غیره ها را مدت 5 سال جشن نگیریم، این جشن‌ها بسیار ضرر به بودجه دولت می‌رساند. اقلاً 5 سال. منظور من این است که عید رمضان و قربان رو با تنه جشن بگیریم. شما تصور کنید در یک جشن استقلال چند میلیون سومانی اصراف می‌شود. صدها جشن دیگر باز در پیش است. یک ساله این جشن‌ها به 100 کارخانه مصرفش می‌رسد. احترامانه خواهش دارم جواب دهید. تشکر. دوستی عزیزم صابر، اگر ما سر قدرت بیایم یا هر کس سر قدرت بیاد، نه تنها به مدت 5 سال تمام این جشن‌ها باید منع شوند برای تا آخر. چرا در یگان کشور متمدن جشن‌های دولتی به این شکل نیست که مردم رو مثل پاده معذرت می‌خوام بیاری 20000 30000 در ورزشگاه جمع کنی و همه قرصک بزنند، یک نفر رقص کند، خرسندی کند. وقتی یک جشن دولتی است، جشن ملی است، مردم خودش در خانه‌اش جشن می‌کند. تو مردم رو معاش خوب بده، مردم زندگی خوب داشته باشد، پولی خوب داشته باشد، در روزهای استراحت و جشن خرسندی خودش با زن و بچه‌اش در خانه‌اش مال میکشد، معرکه می‌آراید، سفر میکند، دبی میرود، مالزی میرود، اروپا میرود، ترکیه میرود، خودش دم میگیرد، استراحت میکند. شرط نیست که خودت مردم رو اول بیاری قشاق کنی، او امکانیت جشن و معرکه در خانه‌اش نداشته باشد، بعد بیای برای زادروزش هم رو جریمه کنی، اجازه ندی که در خانه‌اش خرسندی کند با یار و دوستانش، یا پول ندارد که به خارج سفر کند، بعد اونها رو مثل رمه گوسفند هر سال چند مرتبه جمع کنی بیاری در یک استادیون و مجبور کنی که نکن من رقص میکنم و شما قرصک بزنید و این را از پول دولت، از پول ملت با گفتیم برادر صابر میلیون ها دلار صرف می شود. اصلا هیچ ضرورت ندارد. جشن نوروز، جشن استقلالیت، جشن وحدت، عید قربان، عید رمضان، همه اینها جشن‌های مردمی باید باشند. حکومت روز استراحت اعلان میکند، مردم دیگر خودش میداند و دیگر جشنشو با همسایش جشن میگیرد، در خانهش جشن میگیرد، خیابان میرود، رقص و بازی میکند، خارج سفر میکند. اون حق این مردم است. ما که سر حاکمیت آمدیم دوستی عزیز، این جشن‌ها رو همش رو از حساب دولت، از بودجه دولت ممنوع اعلام میکنیم. این پول‌ها همش به جای کار، به کارخانه، به مکتب، به بیمارستان روانه میشوند و مردم خودش دیگر هر چقدری که میخواهد تا دلش خنک شدن خرسندی کند، جشن کند، چند نفر خانه‌اش دعوت میکند. این کار شخصی یک انسان است. این است یک حکومت دموکراتی و آزاد. ان شاءالله که این پیشنهادهای شما حتما خواهد بود. حالا نمیدونم اینجا مثل که یک مقدار سوال‌های دیگر هم از فیسبوک هست. من تلاش میکنم که این سوال‌های فیسبوکی هم فراموش نشود و اونها رو هم جواب بگیریم. حالا اگر که پیدا نکردم پس این همون عیبی نه همین جابجاگذاری غلط خودی من هست که در اینجا نادرست جابجا کردم. خب سوال‌های یوتیوب تمام شد دوستان. کوشش میکنم کوتاه جواب بدم، ولی 15 سوال یوتیوب بود. حالا مثل که خیلی سوال‌های فیسبوکی هم زیاد هست، یعنی بله خیلی تا 10 سوال آمده است قریب از فیسبوک. خب یک نفر از با نام علی سعیدزاده سوال داده است که سلام برادر، من یک صاحبکاری رشتی، من رحمانوف را آدم خوب میدونستم، من همه مقامدارا در خدمتم رسید، ولی من نو درک کردم که رحمانوف برای صاحبکارا را از بین بردن نقش داشته است و در مسئله کادری من نو فهمیدم که رحمانوف محلگرا بوده است، چون به چشم خودم دیدم در مقامات‌های رتبه‌دار در منطقه رشت قریب از بین برده است. بعد فکر کردم که ناحیه رشت برای رحمان فقط صاحبکارش لازم بودند خلاص. ما با صاحبکارا شما رو باور میکنیم با کمک خدا و مردم مظلوم تاجیکستان که بیاید صاحبکار، معلم، دانشجو، سیاستمدار، روحانی یک دولت بی محلگرای بی خانوادگی میسازیم. ما صاحبکارا در براتون با خودداری از نام با احترام. دوستی عزیزم خوب کردید که نامتان را خودداری کردید و کاش که همون ناحیه رشت هم نمی نوشتید. من میترسم که حالا رحمان سفارش میدهد که بروید به همه دهه‌های رشت از روحانی جدا، از معلم جدا، از صاحبکار جدا بیانیه بگیرید، نامه کلکتیوی بگیرید، ویدیو بگیرید، ضد کبیره، ضد پیمان ملی، ضد نهضت و گویا که یک بیان صداقت و وفاداری به رحمانوف بگیرید که نه ما مردم رشت با رحمانوف بودیم، هستیم، میمونیم، اینا خائنن. من از این میترسم برادر. برای همین وقتی که می نویسید به ما نامه کوشش کنید که نام منطقه رو هم حتی ننویسید، بخصوص منطقه های
مثلا منطقه های سوخت و منطقه های رشت، وادی رشت و منطقه های اطراف دوشنبه، این منطقه های بسیار ضرر دیده هستند. منطقه های ختلان هم بسیار ضرر دیده و مظلوم هستند. اینها در یک حالت شاک قرار دارند و از ارتش حکومت میترسند. حالا اگر همین کار تکرار شود، باز میگن که دیدید یک رشتی به کبیری نوشت و این باعث مصیبت ما شد، ما را فشار آوردند. من خواهش میکنم که بیاید دیگر همه مردم از رشت، از اشت، از خوجند، از کلاب، از همه جا همچون تاجیکستانی مسئله رو بگذاریم. همین وضعیت صاحبکاری که شما گفتید در رشت هست و مردم رشت رو فقط برای پولشون و همون فطیرهای کلان و طبقهای کلانشون اینها دوست می‌دارن که رفته قروتاب و شکر بخورن. همین وضعیت در کلاب هم همین است، در دنقره هم همین است، در خراسان و در سوغد هم همین است. وقتی که خوجند می‌رود، یک هفته در همونجا مردم خوجند دیگر راه‌ها بسته، مردم دیگر باید که مهمانداری کنند. حالا بداد آمدن مردم، اما مردم خوجند مردم مهمان نواز است و خیلی سرد و صبور هست، بیان نمی‌کند. حالا مثل که از این بیشتر هم اگر یک بار دیگر اگر جشن نوروز را رحمانوف در همین کرونا ویروس هم در شهر خوجند برگزار میکرد، نصف الیت خوجند هم اگر گرفتار میشد، شاید که مردم خوجند باز پیدا میشدن چند نفر که بگن که ما با رحمانوف هستیم و کاری خوبی کرد. حالا من شنیدم که در مسجد میخواهد این جشن وحدت رو برگزار کند. باور ندارم که مردم غیور و جسور مسجد اجازت بدهند که این نامعقولی در ناحیه مسجد برگزار شود. چرا نامعقولی؟ به معنی نیست که مردم مسجد ضد وحدت باشد. همه ما تاجیکستانیان با وحدتیم، طرفدار وحدتیم. اما در این شب روز کرونا ویروس نه تنها مسجد، نه هیچ جای دنیا باید اجازت ندهد. اگر باز مردم شجاع و سربلند و مبارز مسجد این را اجازت داد، پس دل من از همه جای تاجیکستان سرد می شود. چون مردم مسجد رو شما میدونید که چگونه مردم هستند، مبارز، جسور، قوی. حتی هم مسجدی که زیدی من هم می نویسند، باور کنید با فرهنگانه می نویسند، مثل بعضی فابریکه جواب از دیگر منطقه به فرهنگ نیستند. من مسجد و مسجدی این گونه می شناسم. خب این یک برادر دیگر با نام میر بیک نوشته است: سلام جناب، میخواهیم عقیده شما را آیه داخل شدن تاجیکستان به اس واضح بشنویم. تا کی نظام رحمانوف از داخل شدن به این اتحاد که آینده همه ریسپوبلیکای اسنگ رو فرا میگیرد سرکشی میکنند؟ دوستی عزیزم میر بیک، اولش که من باور ندارم که همه ریسپوبلیکای اسنگ به وارد این سازمان اتحاد یورو آسیایی شوند. حالا ارمنستان هست، قرقیزستان هست، قزاقستان هست، روسیه هست و بلاروس به فکرم، و ازبکستان هم حتی نیست، تاجیکستان نیست. بله، ما پیشتر یکی از سازمان‌های عضو پیمان ملی تاجیکستان، جنبش اصلاحات، اعلان کرد که طرفدار، نه تنها اعلان بلکه دعوت کرد که تاجیکستان عضو این سازمان شود و ما فقط در اون قسمتش جانبداری کردیم که این به نفع مهاجرین تاجیک هست. نزدیک 2 میلیون مهاجر تاجیک در روسیه و قزاقستان از اون امتیازها برخوردار خواهند شد. اما در دیگر مسائل ها باید بدانیم که ما یک مقدار از استقلالیت اقتصادی خود را از دست خواهیم داد. بعداً الان اون شب و روزهایی که مثلا مطرح بود چند ماه پیش، وضعیت دیگر بود. الان این اتحاد، این منطقه اون جذابیت رو ندارد. چرا؟ برای آنکه این بحران کرونا ویروس اقتصاد این منطقه رو ضربه زد. حتی دیگر خودی بلاروس و قرقیزستان اینا هم مشکلی دارن. در روسیه دیگر جای کار نیست. مهاجرین ما چی ما وارد میشویم نمیشویم، در روسیه جای کاری خود را یک قسمشون از دست خواهند داد و مهاجرین ما آهسته آهسته به وطن برمیگردند. دیگر روسیه اون جذابیت پیشتر را برای مهاجرین تاجیک نخواهد داشت. اما با فقط یک دلیل میتواند به نفع این وارد شوی باشد که حداقل یک نهاد منطقوی درآمد و برآمد گمرک تاجیکستان را نظارت میکند. امروز تمام درآمد و برآمد گمرک تاجیکستان در نظارت یک خانواده است. هیچ نهاد دیگر آن را کنترل نمیکند که میلیاردها دلار آبلای میشود. حداقل ممکن همین کنترل شود. اما بسیار سراسیمه نشویم، بسیار خوشبین نباشیم. این درآمدن به این سازمان هم جهتی مثبت دارد هم منفی دارد. نقطه ضعف و نقطه حالا گیم
قوت دارد که آینده انشاءالله کارشناسان نظر خود را خواهند گفت. یک نفر با نام سینا کریمزاده سوال داده است. چند مرتبه شد این دوست سوال میدهد که ما جواب میگیم. سوال با خب آقای کبیری برای برآمدش در سنه 17/06/2020 یعنی امروز با راهبران اخوان المسلمین قرضاوی مرسی و اعضایان گروه تروریستی حماس چه رابطه داری؟ اگر تو تروریست نباشی برای چی با تروریستان واخری دست میدهی؟ مگر نمیدونی که اخوانی ها مال اتحاد ایالات متحده آمریکا و انگلیس هستند؟ اخوانی ها در انگلیس دفتر دارند و مرسی گماشته خدمات مخصوص آمریکا بود، چون در سود مرسی در مصر این تصدیق شد و خود این ایرو به گردن گرفت. پس تو جواب بده که تو باسمچی، اخوانی، دموکراتی، آخوندی، ملای کی تو؟ چرا یک موقع نداری و مثل مسخره باز رقص میکنی؟ دوستی عزیزم سینا، حالا من چند مرتبه در این موضوع صحبت کردم، حالا هم با اختصار میگویم که من حالا پرسیدید که کی هستم، باسمچی، اخوانی، دموکرات، آخوند، ملا. من یک تاجیک مسلمان سنی حنفی هستم. حالا در این داخل هر چیزی که خودت میفهمی، اون عقل و همت و دانشت اجازت میدهد، یا خودت قضاوت کن. تکرار میکنم، یک تاجیک مسلمان سنی حنفی، یک آزاداندیش، یک نفری که میخواهم تاجیکستان هم یک دولت آزاد حقوق بنیاد باشد که در آن هیچ کس نه به خاطر دینش، نه به خاطر قومش، پوستش، مذهبش، باورش به خدا یا باور نکردنش تحقیر نشود، اذیت نشود، محدود نشود، آزاد باشد. حالا اگر در این بگیم معرفی خودم مشکل داری، این دیگر مشکلی خودت است دوستی عزیز. اگر باور نداری، اینم مشکلی خودت است. من دیگر از این زیاد بحث نمیکنم. چرا مرا گاها باسمچی میگن، اخوانی میگن، دموکرات میگن، آخوند میگن، ملا میگن، بعضی ملتگرا میگن، بعضی آمریکایی میگن، بعضی ایرانی میگن، بعضی عرب، بعضی ترکگرا. برای آنکه من هیچ کدامی از اینها رو دشمن نمیدونم، برای آنکه من با هیچ کدامی از اینا بدبینی ندارم. هر کی دوست کشوری من است، دوست ملتی من است، دوست این فکر و اندیشه من است، اون فرق ندارد اخوانی هست، آخوند هست، دموکرات هست، باسمچی هست، امریکایی است، انگلیس هست، اصلا فرق نمیکنه. انسان است. من اون رو برای خودم دوست میحسابم، دوستی تاجیکستان، دوستی ملت میحسابم. پس معلوم میشه که خودت برادری عزیز مشکلی داری در شناخت من، در شناخت اخوانی ها. مثلا حالا این حرفایی که میزنی، بله من با قرضاوی، با مرسی، با بسیاری از حماسی ها، با امریکایی ها، با ایرانی ها، با هر کی، با اسرائیلی ها من ملاقات کردم، با همه ملاقات میکنم. چرا ملاقات نکنم؟ و با همه صحبت میکنم، با همه اینو بحث کردم. من با اخوانی ها بحث کردم، با ایرانی ها در قم هم بحث کردم. کسانی در قم بودن، از بچهای تاجیکی در قم تحصیل میکنن، از اونها پرسید که من چقدر با اونها بحث کردم، چقدر اونها با من بحث کردن در وقتی که برآمد داشته. من یادم است وقتی که من قم رفتم، از من خواهش کردن، گفتن خب اگر تهران که با گلستوک ریش زدم، یا اقلا قم که یک شهر مذهبی است، با این بچهای تاجیک ملاقات میکنی، اینا عادت کردن این شهر مذهبی است. گفتم نه، من نمیخوام امریکا بروم یک چهره داشته باشم، ایران بیایم یک چهره داشته باشم. کسی میخواد مرا با همین فکرم، با همین اندیشم قبول کند. اگر نمیخواید که من با این لباس و گلستوکم، با این فکر و اندیشه‌ام قم بیام برآمد کنم در نزد بچهای تاجیک، من نمیام اصلا. ولی اگر شما میخواهید میگید که ما باز هستیم، من میام حرفامو میگم. رفتم حرفا را گفتم، خیلی انتقاد کردم از کسانی که حالا فعالیت‌های یک مقدار تبلیغی میبرند در تاجیکستان و در بین سنی‌ها. گفتم نه، اصلا هیچ کس حق ندارد این کارو در بین یک جامعه سنی مذهب کند. همچنین که یک سنی نباید در یک جامعه مسلمانی شیعه مذهب بیاد تبلیغات مذهبی کند. من حتی گفتم که اگر شما میخواهید در سیبیر مثلا اون چوکچه و یاکوت یا اونها که اصلا به هیچ دینی ربط ندارن، یا در افریقا تبلیغات دینی برید، حتی بگذار تبلیغات اهل تشیع هم باشد، من شما را کمک میکنم. اما قبول ندارم که در یک جامعه سنی تبلیغات شیعه شود، همچنین که در یک جامعه شیعی تبلیغات سنی شود. برای این عداوت و بدبینی را به وجود میاره. این موقع من است، این حرف من است. حالا دوستی عزیز سینا، هر کجای هر چیزی که به تو گفتند و مرا دیگر خیلی معرفی کردن، این به انصاف و وجدان شما و همون طرف حواله می شود.
خب یک نفر با نام رمضان سلیموف پرسیده است: سلام علیکم برادر، ما از شما خواهش داریم که روشن‌تر به ملت تاجیک فهمانید تا از حق خود دفاع کنی را یاد بگیرند. تا بکه یک دیکتاتور از یک دیکتاتور میترسند. التماس علاجش باشد تا به دولت‌های دنیا فهمونیم که کمک برای تاجیکستان میکنند خودشون آماده تقسیم کنند. میگن که دختر پیشوای ملت همراه بچه بیگ صبور مناسبتش خوب شده است. از این را رئیس شهر کلاب را بازداشت کردند تا پیشوا را در نزد مردم کلاب شیرین کنند که کمک را رایی کرد و کمک را پیشوا رایی کرد و رئیس فروخت. دوستی عزیزم رمضان، ما روشن‌تر گفتیم که ملت بله از حق خود باید دفاع کند، دفاع کردن را یاد بگیرد، نترسند، نه از دیکتاتور نه از اون کسی دیگر. اما ما به دولت‌های دنیا بله میفهمونیم که کمک‌ها را خودشون مستقیم برند، اما نمیتوانیم بگیم که به ملت ما کمک نکنید فقط به خاطر اون که یک عائله میدزدد. بگذار 50% هم بدزدد، 50% دیگرش به اون مردم میرود. اما شما فکر بسیار درست گفتید که ما اینها را بگویم و گفته ایستادیم که خودتون مستقیما برای تقسیم کنید. اخیراً اتحاد اروپا هم گفت که دیگر این کمک‌هاش رو برای کرونا ویروس مستقیما به بیمارستان‌ها میبرد، از طریق حکومت یا وزارت تندرستی تقسیم نخواهد کرد، چون باور دیگر ندارن. من نمیدونم که مناسبت حالا دختری پرزیدنت رحمانوف با بچه بیگ صبورов بد بود خوب بود، آوازها بسیارن، اما بیاید به حیات شخصی انسان‌ها کاردار نشیم. اون فرهنگی که رحمانوف در جامعه جاری کرد، وارد کرد با این سیاست‌های احمقانه خودش که همه را متوجه حیات شخصی دیگران کرد. ملت تاجیک دیگر براش فرهنگ شد که بیاید درباره حیات شخصی یک نفر بحث کند، در تلویزیون ببیند، مناسبت‌های شخصی خصوصی مردم را نشر کرد و این مصیبت به سر خودش آمد. امروز مردم دارن از مناسبت‌های محرمانه و شخصی خودش و خاندانش و فرزنداش کرده ایستادن که البته کاری بد است. باز تکرار میکنم، خواهش میکنم نکنید این کارو. بعضی‌ها که میگید رحمانوف کرد چرا ما نکنیم؟ رحمانوف بد کرد، شما بد نکنید. حالا دختری رحمانوف با دامادش خوب بود بد بود این کاری ویا، اما این نباید به ملت تاثیر برساند. اگر دختری رحمانوف با پسری بیگ ظهوروف بد شد، رئیس کلاب میاد علیه بیگ صبوروف است که از نامش بیگ صبوروف موقع گیری میکند و او را بیزنسش رو محدود میکند. اگر برعکس اینا خوب شدن، بیگ صبوروف میاد و رئیس کلاب رو حبس میکند. این چه مسخره بازی است که یک خانواده مناسبت یک دو جوان باعث تزلزل در سیاست و در دولتداری شود. اصلا باید این مریضی رو ما تبابت کنیم. این یک مریضی است در سیاست. انشالله باور دارم که خانواده دوست خواهند بود ماند و این تاثیر به سیاست‌های ملت و دولت نخواهد رساند. یک نفر دیگر: سلام درود به اندازه برادر گرامی، بعضا یک جمله سخن شما هزارها وعده‌های خالی حکومتداران جمهوری تاجیکستان را تسکین می‌دهد. من هم یک مخلص راه حقیقت و آزادی ام. من همچون شهروند در هر یک گوشه وطن را دوست می‌دارم، بخصوص مردم جبردیده خراسان. من خودم زاده شهر اصفهانم و می‌خوام در برنامه‌های بعدی مسئله مرز اصفهان را با قرقیزستان حل و فصل می‌کردید. این وزیران ترسو مانند خودشون 4 خانه‌شهر میدان غریب را سرحدبان ماندند که تنها به اهالی بیچاره تاجیک زوری میکنند و خلاص. وقتی سربازان قرقیز آواز بلند میکنند در نوارهای ثبت شده، تنها اهالی زحمتکش رو میبینی، از سرباز نام و نشانی نیست. سخن بسیار ولی نوبت به دیگرها هم رسد. تشکر به دقتتون. دوستی عزیزم از شهر اصفهان، منم اخیراً یک نوار را دیدم که مقامات قدرتی تاجیکستان در همون درآمدگاه واروخ یک پیرمرد رو اذیت میکنن، تحقیر میکنن، حتی لطوکوب کردن. بجای آنکه این زوریش رو به طرفی دیگر که سرزمین ما را غصب کرده ایستاده است نشان بدهد، این میآید و همون مردم ظلم میکند، زوریش رو نشان میدهد که مرز بوم ما را دفاع کرده ایستاده است. من شاید در اینجا طولانی میشود، در یک صحبت دیگر هم وعده دادن نمیتونم که حتما درباره مرز خواهم گفت، بخصوص درباره مردمی مبارز چارکوه و واروخ، و بارها گفتم باز تکرار میکنم که حکومت باید فرزندان این دو دهه را از ارتش، از سربازی رفتن آزاد کنند. اینا همه این مردمشون زن و کودک و پیرمرد و جوان سرحدبانند. باز چی لازم است که اینا روند و
ارتش در ارتش خدمت کنند. ولی واقعا هم این مردم مظلومند، جبر دیده هستند و دعوت میکنم، تقاضا میکنم که از مردم، از مقامات که ظلم خود را از بالای این مردم بردارید و این جنایتکاری که تحقیر کرد این پیرمرد اسفرگی را باید حتما پیدا شود و مورد مجازات قرار بگیرد. خب یک نفر به نام احمد فاضلوف سوال داده است. سلام برادر، در روز جنازه مادرتان الله رحمتش رو نصیب کند، داملا حسینی مکتوب متوفا را خوانده بودند که متنش تقریبا چنین بود: باید شما در انتخابات 2013 در مقابل رحمانوف نامزدی خود را پیشبری میکردید، چه سبب شد نماندید و از خواهش مادر اطاعت نکردید؟ این ترس بود یا بازی یا داد و گریفت با حکومت؟ دوست عزیزم احمد، تشکر که نسبت گذشت رحمتی مادرم تسلیت بیان کردید، خدا رحمتشون کند. اما من یاد ندارم چون در جنازه نبودم که نامه خوانده یا که وصیت خوانده مادر رحمتی هم رو از طرف دولت برادر عزیزم استاد سید عمر حسینی شنیده باشم. اصلا بار اول در این باره میشنوم، ولی اصلا باید ببینم، حالا نوارها رو ببینم که آیا چنین نامه بود یا وصیتی بود. اما وصیتی که به من خودش کرده بود رحمتی مادرم و به من بعد رساندن این بود. دقیقاً وقتی که همون شب روزی که مادرم مریض بود، چند مدت مریضی داشت، من یک ملاقات با مهاجرین تاجیک در روسیه داشتم در شهر مسکو و بعد عبیدش یک سخنرانی در مرکز کرنگی امریکایی که در مسکو هست پروفسور مالاشنکو تشکیل کرده بود، بعد اونجا سخنرانی میکردم. اما وقتی که دیدم که رحمتی مریض هست، من رفتم دیه قسم داره گفتم که نمیروم، این ملاقات ها رو کنسل کردم. رحمتی مادرم گفت که برای چی سفرت نمیره؟ گفتم که خب خود مزد نیست، مریض هستی و نمیروم. گفت که چی ملاقات هست؟ گفتم که دو ملاقات دارم، یکیش با مهاجرین ملاقات دارم در شهر مسکو، تعیین کردم از دیگر منطقه میآیند، دیومش ملاقات یک سخنرانی در دانشگاه هست. گفت من با اون سخنرانی دانشگاه کار ندارم، اما اون مهاجرین مادر دارن، اونا هم بسیارشون مادرشون مرد ندیدن، مادرشون در وطن است، اونا مهاجرن. اگر خودت نروی میگن که مادری کبیری عزیز و مادرش برای خودش عزیز و مادری ما عزیز نیست، چرا کبیری ما رو به احترامی کرد؟ برای فقط مریض بودن مادرش پیش مهاجرین رو وعده کرد و نآمد. گفت من وصیت میکنم اگر خورسندی مرا میخواهی که من صحتم حالا سلامتیم خوب است و ان شاء الله کار نمیشود، برو و با مهاجرین سلام رسان و کاری کن که دل مهاجرین نرنجد و اگر رفتی من از تو خرسند هستم. این وصیت مادرم بود. من وقتی که همون بیگاه پرواز داشتم می آمدم، یک بار گشتم از راهم، یک بار گشتم، گفتم که یک بار دیگر ببینم که سلامتیش چه است. برگشتم گفتم چیزی رو فراموش کردم و با صحبت کردم که چی میگه، که نه، گفت که چرا برگشتی؟ گفتم خب یک چیز فراموش شده بود، شاید نروم. گفت نه، اونا هم مادر دارن، اونا هم بسیارش مادرش از دست داد، یک رهبر حق ندارد که فقط فکر خودش و مادرش رو کند. بیرم و رفتم. صبح دیگرش به من این خبری بعد رو رسوندن که ساعت 11 ملاقات با مهاجرین بود تعیین شده بود. من گفتم من برمیگردم به تاجیکستان، اولین پرواز رو بینید. اولین پرواز من در پیشترم گفتم که ساعت 1 روز بود که الکی در دوشنبه ساعت 6 بیگاه میرسید یا 5 بیگاه که الکی جنازه رو برداشتند و رحمتی پدرم گفته است که محیدین نباید برنامه‌اش بیند و اصلا نمیرسد به جنازه. چی لازم است که مثلا میرسد هم مهاجرین رو وعده خلاف میشود هم به جنازه نمیرسد، شب پرواز کنند. من همون بعد سخنرانی از دانشگاه راست به فرودگاه رفتم و پرواز شبانه پرواز کردم. من یک بار ببینم که آیا واقعا مادرم درباره انتخابات 2013 چیزی گفتن یا نه، من این رو خبر ندارم. اما مادرم همیشه وصیت میکردن. یادم هست وصیت ایشان این بود وقتی که حکومت بار اول مشاوری پرزیدنت خانه‌مان رفته است و یک نفر از مقامات فیض آباد برای اینکه من نامزدیم رو در حوزه فیض آباد بگیرم، خود همون مشاوری پرزیدنت بعد با من گفت که پدر و مادر عجیب داشته ای. گفتم چرا؟ گفت که ما رفتیم خانه‌تون گفتیم که محیدین رو نصیحت کنه. این سال 2000 بود، انتخابات اول، بگید که نامزدیش رو بگیرد و پرزیدنت شاید یگان وظیفه و یگان چیز ما همچون
رئیس شعبه حقوق دستگاه پرزیدنت بود. معذرت میخوام، مشاور نه، یک فیض آبادی بود اگر یادم نرود، یا رجب علی نامش بود یا فامیلیش. ایشان بعد با من گفت که پدرت یک کمتر راضی شد. گفت بله، من میگویم که حالا بیاد یک مشورت میکنم، شاید گپی مرا بگیرد، خیلی چی لازم است من در انتخابات بر ضد نماینده حکومت نامزد ماندن. که گفت که مادرتان بلافاصله به پدرتان مراجعه گفت که ببین این فرزند هر دومان هست، اما خودت وقتی که این بچه بود در کار کلخاز بود در صحرا، این رو من تربیت کردم و من میدونم که محی الدین چه خیلی آدم است. محی الدین باید راهش رو دوام بدهد. اگر گپی مرا بگیرد از مبارزه دست نمیکشد تا به آخر میرود. هر چی شد یگان کار جنایت نکرده است. گفت که مادرت از پدرت خیلی بیشتر سیاستمدار بود است و واقعا رحمتی هر هفته روزنامه‌های هفته‌ای رو میفرستادن، همش رو میخوان، بعد به معلمای دیگه میفرستاد تا که اونها هم بخوانند، چون روزنامه قیمت بودن، همه خریده نمیتونست و ولی رحمتی همیشه اون پسشیفکای گزیته‌هاشون بودن. من میبینم انشالله اگر این وصیت بوده است حتما باز صحبت خواهم کرد، اما تا جایی میدونم چنین وصیت نبود. خب دوست عزیزم سلیمان یک سوال دادن، سلیمان عبدالله. سوال یکم درباره جنازه آشوب حاجی حلیم روشنی میانداختید. یعنی درباره جنازه آشوب حاجی حلیم نفهمیدم، یعنی درباره خودی آشوب یا درباره جنازه؟ چون درباره جنازه چی گفتن نمیتونم نبودم، ولی درباره آشوبم خلا ببینیم که دوام سوال چی است. خواهش میکنم از شما و رهبر گروه 24 سهراب ظفر با هم یک جا شوید تا پنجه باقوت بر ضد خائنان واقعی ملت باشید. سیوم، ملت همیشه با شماست، هیچگاه از راهتان نگردید گرچنده با بهای جانتان باشد هم. چهارم، رابطه خودتان را مخصوصا پیمتی را با ملت خصوصا با جوانان برقرار کنید. الله مهربان هر یکی ما را هدایت کند و ما ملت ظلم دیده را از ظلم ظالمان نجات دهد. آمین. دوستی عزیزم سلیمان، درباره جنازه حاجی علیم چیزی گفتن نمیتونم، اما درباره خودی همین آشوب حرفا زیاد گفته شد. من اصلا فکر میکنم هیچ گونه آشوب نبود. خدا رحمت کند حاجی حلیم فقط احتمال زیاد با اون تحلیلی که من کردم و اون صحبتایی که خودی مقامات در سود بچه‌های ما در سود پنهانی کردن، ما ثبتش رو داریم، تقریبا 30 دقیقه ثبت اون صحبت سوال و جواب سودیه با شاهدان که از اون جمله معاون رئیس کمیته امنیت ملی عبدالعزیز جعلوف هست. خودشون میگن که حاجی حلیم در فکری نجات دادن خودش از زندان شدن بود و با اونم صحبت کرده است که من میخواهم، پرسید است که آیا راست است که من پرونده شدن چند روز پیش از این حادثه؟ جعلوف گفته است که بله من خبر دارم، اما انشالله کار به سود نمیرود و خدا پرونده‌ات حل میشود. اما مثل که حاجی علیم باور نکرد و رفت به کوه برای آنکه از خودش دفاع کند. هیچ گونه آشوب نبود. اگر آشوب میکرد و میرفت از وزارت دفاع یا سلاح گرفته است میرفت قصر پرزیدنت و خود هم وزارت رو محاصره میکرد. اما معلوم است که هیچ گونه آشوب نبوده است. اما این موضوع بحث ما نیست. شاید که یگان کارشناس یگان تحقیقگر بعد از اون که رحمانوف از سر قدرت میرود به این نتیجه برسد، چون حالا رحمانوف هم حادثه سالهای 90 هم جنگ شهروندی هم آشوب حاجی علیم هم منع کردن حزب ما را همون طور وانمود میکند که خودش میخواد. یگان تاریخ شناسی مستقل تاجیک جسارت نمیکند بیاد بگد که نه برادر دوست این طور نبود که خودت میگویی، حادثه به شکل دیگر بود. خب درباره آنکه از ما و از رهبر گروه 24 برادر سهراب ظفر دعوت کرده که یک جا شود، اصلا یک جا شدن ضرورت ندارد. هر حزب و حرکت میتونه مستقل باشد، اما هیچ ضرر ندارد که ما با هم صحبت کنیم، بشینیم مشورت کنیم، بلکه این خواهش ملت است. اما ما این آمادگی را داشتیم، امروز هم اعلان میکنم همیشه آماده هستم در هر کجایی که باشد و ولی این مشورت رو با دیگر دوستانم بدید، ضرر نمیکند و انشالله که فکر میکنم اون روز دیر نیست. سیوم گفته است که ملت همیشه با شما، هیچگاه از راهتان نگردید گرچنده به بهای جانتان باشد. برادر عزیز، وقتی که جان به همه شیرین است، اگر کس من بگم که جان برای من شیرین نیست من دروغ گفتم. حتی حیوانم، انسانم، خزنده و پرندم. اما وقتی که یک انسان به مبارزه برخاست گفت که برای ملت مبارزه میبرند، دیگر باید
احتیاطش کند، اما در فکر جان و مال و فرزند و خانه و در نباشد. اگر من فکر مالم رو میکردم، باید با رحمانوف سازش میکردم، مالم و بیزنسم و میلیون ها و وظیفه‌ام رو از دست نمیدونم. سازش نکردم، پس فکری مال رو نکردم. فکر جانم رو کردم، کشور رو ترک کردم، برای که اگر در تاجیکستان میماندم یا زندانی میشدم یا کشته میشدم. اما اینجا هم در فکر جانم هست، احتیاط میکنم، محافظ هست، پلیس هست اینجا نگاه میکند. اما مبارزه رو دوام میدیم. اگر فردا یک حادثه شد و نصیب ما شهادت باشد، پس این راه هست، این مبارزه است دیگر. مطمئنم که این راه دوام خواهد یافت. وقتی که شهید عمرعلی قوتوف را از بین بردن، رحمانوف فکر کرد که گروه 24 تمام شد، مبارزان دیگه پراکنده میشن. نه، دوام کرده ایستاده است. اگر امروز کبیری رو هر کسی دیگر هم اگر ترور کنن یا هر ضربه بزنن، 10 برابر بیشتر می شود. شاید حتی خود من امروز یک مانع برای رشد همین مبارزه و حرکت و پیمان و نهضت شده باشم. اگر مرا رحمان ترور کرد، از بین برد، شاید که کسانی پیدا میشن که 10 برابر بیشتر و بهتر از من مدیریت و راهبری کنند. اما تا اون روز من وظیفه خود میدونم که احتیاط کنم، مبارزه‌ام رو برم، اگرچه در بهای جان باشد، که ان شاء الله همه ما به شهادت آماده هستیم. خب گفته است که رابطه خودتون را با جوانان برقرار کنید. الحمدلله که رابطه برقرار است، ادامه دارد، آهسته آهسته قوی شده ایستاده است. من از جوانانم خواهش میکنم که با ما رابطه بیشتر داشته باشند و این همکاری یک نتیجه خواهد داد ان شاء الله. یک نفر به نام لیان سوال داده است. السلام علیکم. یک پیشنهاد داشتم، اگر به جای شما می بودم پیش از انقلاب نیرنگ های رحمانوف را با مردم می آموختم و بعد انقلاب سر می‌کردیم. من باور دارم رحمانوف خلق را میتواند با نیرنگ‌هایش بر ضد شما خیزاند. مثلا یک پیشگویی تخمین میکنم، در عرفه انتخابات پرزیدنتی رحمانوف با پسرش مسجد کلان شهر دوشنبه را بریده، شاید در آمدن نماز نیز خوانند. این را خلق مظلوم دیده باز 30 سال دیگر غلام او میشوند. دیگر مکرش این که او میداند چگونه به مفکوره مردم ضربه زند. یگان یتیم را سرش را سیله کرده او را سلفی میکنند، ویدیو میکنند. باز خلق کم سواد ما این را دیده 30 سال دیگر اجازت میدهند، یا اینکه به یگان عمل شریعتی دست زده او را رکلام میکنند. خلاصه نیرنگش چنان سخت است که مردم کم سواد را بازی می‌داراند بر ضد خود شما. فکر شما را حتما انتظارم. دوستی عزیزم، اگر همه نیرنگ‌های رحمانوف را ما به مردم آشکار کنیم، چند کتاب نوشتن در کار، ده ها فیلم و اصلا تمام نمی‌شود. اونقدر بوی هست. من خودم از اون تجربه‌ای که دارم، من گیره رحمانوف رو هم دیدم، خنده‌اش رو هم دیدم، زاره‌اش رو هم دیدم. حالا اگر هر کدامش رو قصه کنم، از اون روزایی که در کمیسیون رشد ملی بودیم یا در وقتی گفت و شنید یا وقتی وکیلی و اینها، خودش یک داستان ها می شود. رحمانوف این هنر رو دارد، باید اعتراف کرد که این هنر در رحمانوف هست و شاید اشکال ندارد اگر حتی به خاطر فریب مردم هم 2 رکعت نماز بخواند، بد نیست. بیاد هم مسجد رو، صدها مسجد رو بست، یک مسجد کلان ساخت که در اسلام اصلا این قبول نیست. مسجد در اسلام مسجد کلان خورد ندارد. همون یک مسجد 2 به 3 متر هم حکمش در اسلام برابر همون یک مسجد است که رحمانوف با 100 میلیون ساخته است. هیچ فرقی نمیکنه. مهم که در اونجا عبادتی صمیمانه و خالصانه پروردگار باشد، نه اینکه اونا بیان برای سلفی یا برای رکلام یک مسجد بسازن یا نماز بخوانند. اما اگر به همین خاطر هم باشد 2 رکعت نماز بخواند، این ان شاء الله که یک فایده خواهد برد. بگذار همین کار رو بکند. حداقل برای هم 2 رکعت نماز شرم میکند، یا حداقل هم یک مثلا یک دلیل میشود برای ما و شما هم که بگیم که خب همین رو دیدیم یک نمازخوانیش رو. اما مردمی، ببینید آگاهی مردم فرق میکنه. یک مردم مثلا من که خب دیگر حالا نگویم که کی هستم چی هستم، همون کسانی که مثلا حج رفتن رحمانوف رو رکلام میکنن، من که هم حالا نمیگم به خاطر اون که خب حج رفتیم این رو عبادت میدونیم، اینو رکلام. من اصلا یک عکسم از همون چند مراتبه که حج رفتم یک عکسم نشر نکردم. برای چی؟ و نمیکنم. برای اینکه این رو عبادت میدونم. چگونه همین حج رفتن برابر نماز خواندن است، برابر روزه گرفتن است. من چرا حج رفتن خودم رو رکلام کنم؟ برای اینکه بگن که فلانی حاجی است؟ نه، این عبادت است. اما همون کسی که خب من همون کار اهل نماز هستن برادران، نه خب سید عمر حسینی، خودم رو نمیگم، سید عمر حسینی چند مراتبه حاجی است، حافظ قرآن است که در
داخل زندان قرآن را کامل حفظ کرد. عالم دین هست، مبارز هست، سیاستمدار هست، اقتصادچی هست، وکیل بود، تجارت داشت. یک انسانی واقعا هم صمیمی، مبارز و یک انسانی دوست داشتنی است. در مسائل های شریعتی و دینی هزار مراتبه از من و رحمانوف و از بسیار علما و مفتی امروزه تاجیکستان بهتر است. همون کسی که سید عمر حسینی را، حالا من محمد علی حیدر رو نمیگم، همون کسی که سید عمر حسینی را قاری قرآن بودنش رو نمیبیند، حاجی بودنش رو نمیبیند، عالم اسلامی بودنش رو نمیبیند، سنی و حتی یک سنی بسیار متعصب بود. من این را برادروار میگم، متعصب به معنای مثبتش که مثلا گاها همون ناموس سنیگی و حنفی بودنش بالا میگیرید، بعضی حرفای رو آشکار در همه جا میزد. مثل که من در قم زدم، در تهران یک برآمد بسیار عجیب و غریب داشت سید عمر در یک کنفرانس بین المللی. همون برادرانی که تبلیغ و رکلام رحمانوف رو برای حج رفتن و نماز خواندنش و مسجد ساختنش میکنن، یک عالم و یک برادر و یک فقیه رو که در زندان نشسته است این رو نمیبینن، این رو باز تهمت میکنن، خواهی میگن، زیدش گپ میزنن، این فلان بود و فلان بود. برادران اینجا آگاهی لازم است، اینجا انصاف لازم است. کاری خوبی رحمانوف رو بگید، بگذار بگن مردم، مسجد ساختنش رو بگن، حج رفتنش رو بگن، نماز خوانیش رو، خدا دعا میکنیم که نماز بخواند و روزا بگیرد، این رو بگن. اما این رو همچون رکلام استفاده نکنن، این رو ضد علمای واقعی، ضد مساجد اسلامی، ضد خانه خدا استفاده نکنن. نهایت جنایت های رحمانوف رو پوش نکنن. مسئله در اینجا است برادران، مسئله در اون نیست که ما از مکر و فریب رحمانوف آگاه نباشیم. حالا به هر حیله که میکنند، خداوند یک آیه دارد و مکر الله والله خیر الماکرین. این میگه که اونها مکر میکنن ولی خداوند هم مکرهای دارد که خودش بهترین مکر رو میداره. مکر اینجا به معنای حیله و نیرنگ نیست، مکر به معنای درایت و دانایی و قوی بودن است. اینا اگر بخواهند که مردم مسلمان رو فریب کنن و راه گم بزنن، بدونید که پروردگار خودش اینا رو همش رو دیده است و میدونن. بنابر همین ما هم صحبت خواهیم کرد، خواهیم گفت، اما نه به معنای آن که حرفا یا کارهای خوبی رحمانوف رو نبینیم. خب اینجا چندین سوال‌های دیگر هم هست به فکرم، حالا نمیخواهم که اون برادرانم به جواب مانند. یک برادر با نام بزرگمهر عبداللهیف سوال داده است. سلام علیکم. در برنامه خود مردم رو در برای مرزبان ها بودن دعوت کردن. ما مردم واروخ سالهای اونجا به ما مراجعت کرده است که معیدین کبیر در برنامه خود در برای مرزها بودن دعوت کردن. ما مردم واروخ سالهای سال این مرزبان ها خواندیم و خوانده ایستادیم، اما این مرزبان ها و کارگران امنیت و دیگران زنها و دختران واروخ را تجاوز کرده ایستادند با طریق ترساندن و دیگر. وقتی من کودک بودم به من میگفتن میلیتیا یا سرباز، من حس میکردم محافظ یا و تنظیمگر حالا باشد فکرم را دیگر کردم و با باوری میگویم که تجاوزگر و رشوه‌خور و از شما خواهش دارم اگر خواندید این پیام را، نامم را رسانه‌ای نکنید. اگر این حرفا باور کردنی نباشند پیام نوار پخش کرد یکی از این واقعه ها را. دوستی عزیزم، خیلی نامه دردناک است. اگر 5% این گفته‌های شما راست باشد که این سربازان، مرزبان‌ها، کارمندان پلیس بالای مردم تجاوز میکنند، به ناموس مردم میرسند، این فاجعه است. این من دیدم در نوارها که مردم را لطکوب کردن، مردم واروخ را، مردم اصفهان را لطکوب کردن، اما باور نداشتم که باز دست به تجاوز مردم و زن و بچه ها بزنند. این واقعا یک مصیبت است. نمیشه اصلا آدم کوشش میکند به این باور نکند کسی را که روان کردن برای دفاع از مرز که مرز خودش هم ناموس است باز تجاوز به ناموس کند. بله من باور دارم و باز دعوت میکنم که در پهلوی مرزبان ها باشید، اما در پهلوی مرزبان های به ناموس، در پهلوی پلیسی به ناموس، در پهلوی امنیتی به ناموس. اما اون امنیتی، اون مرزبان، اون پلیسی که با سپارش رحمانوف یتیموف میرود از مردم پول میگیرد، تجاوز میکند، مردم را لطکوب میکند، میترساند، در پهلوی اون نباشید، با اون مبارزه برید، با علیه او قیام کنید، راه و روش مبارزه با او را پیدا کنید. من حالا نمیخواستم اینجا بگیم، حالا بحثی مردم روشان رفت،
میخواهم دقیق کنم بعد بگم. من خبرهای دارم که حالا بهانه است که میگن مردم روشان رو برای آن فشار آورده ایستادن که کدام نفره رو میخوان حبس کنن آنها نمیدهند. بحث در اونجا با اون جوانان با غیرت و جسوری روشان در مسئله تجاوز به ناموس است. یعنی حالا این بحث هم باید دقیق شود بعد میگیم. اگر این حل شود، حالا تلاش دارن پنهان کنن، مسئله رنگ دیگر خواهد گرفت. اما وقتی که شما خودتون که مردمی همونجا هستید میگوید که این کار از طرف مرزبان ها صورت میگیرد، من نمیدونم این گونه مرزبان رو باید زده از اونجا پیش کرد. باید مردم خود واروخ، مردم چارکو، مردم اسفاره باید مرزهای خود را دفاع کنند، نه این ترسانچکایی که از یک تیر میترسند و زوریشون رو در بالای مردم اسفاره نشان میدن. اما اونجا جسوران هستند، اونجا واقعا سربازان غیور و به ناموس ملت هستند، با آنها همکاری کنید، پشتیبانی کنید. من سال وقتی اولی که یکم بار بحث مرزی بین تاجیکستان و قرقیزستان شد در چارکوه، اون برادر داملا نعیم جان که الان 15 سال زندانیش کردن، رئیس شعبه حزب نهضت در شهر اسفاره بود. همین برادر با دستور ما چندین گاو را کشت، چندین صدها کیلو مواد خوراکا رو به مرزبان‌های تاجیک برد و اون وقت حاجی حلیم و شاه اسکندر و اینا رفته بودن برای کمک به مرزبان‌ها. به اینها اعضایان حزب نهضت اسلامی تاجیکستان کمک کردند، مال کشتن، مهمانداری کردن تا اینکه سربازان تاجیک از مرز دفاع کنند و واقعا هم خوب دفاع کردند. اون غیرت و جسارت رو کشور دیگر نسبت تاجیکان اون شب روزها نداشت. چرا؟ برای آنکه نهضت بود، مجاهدین بودند، مبارزین بودند. امروز کار به دست هم 4 تجاوزگر و دزد و چپاولگر افتاده است به اون سربازای واقعا سابق فرانت خلقی که غیر از ظلم و غیر از تجاوز نسبت ملت تاجیک دیگه اون کار ندارن. مجاهدین علیه ارتش بیگانه مبارزه برد. اون کسانی که در مرزبان‌های کشورهای بیرونی بودن میدونستند مبارزه مجاهدین را و مرزبان‌های دیگر کشور هم از مجاهدین میترسید در اون شب و روز که اون غیرت و جسارت رو نداشت. اما وقتی که رحمانوف با این خیانت مجاهدان رو از بین برد، زندانی کرد، بچهای نهضت رو زندانی کرد، امروز کار به دست یعنی همون چند سرباز افتاده است، چه در بدخشان چه در اسفاره، که هم مردم رو میترسونن، هم تجاوز میکنن و هم با خاک ملت رو به کشورهای دیگر در شرق و در جنوب داده ایستادن. این واقعا یک فاجعه است. متاسفانه غیر از گفتن الان کار دیگری نیست، ولی باید مردم دیگر آهسته جسارت پیدا کند و پیش رو این را بگیرد. خب یک نفر سلام از استانبول سوال به محیدین کبیری: آیا شما نمیتوانید که با گروه های سیاسی، با گروه 24 یا عزت امان و محمد اقبال صحبت کرده باید خلاصه بیاد، چون که مقصد همه شما یخیل است؟ دوستی عزیز، به این سوال مالکه جواب دادیم. ما آماده گفتگو و مشورت با هم هستیم. خواهش میکنیم یک بار این خواهشتون رو، این سوالاتون رو به دیگر دوستان هم برسانید. بگید که محیدین کبیری پیمان ملی نهضت آماده گفتگو و مشورت و مصلحت برای مبارزه به خاطر ملت و دولت هستند. چرا شما این رو نمیخواهید یا آماده نیستید؟ جواب آنها مشخص میشد. انشاءالله که من باور دارم که آنها آماده چون یک گفتگو هستند. حالا نمیدونم اگر سوالهای دیگر باشد، اگر باشند ما بله بود از اینجا. آخران سوال امید دارم که دیگر دوستانم خواهش میکنم از استودیو نیارن، چون وقتم خیلی طولانی شد و دفعه بعدی میمونیم. یک نفر با نام مرد سوال داده است: دیروز طبقه شبکه تلویزیونی یک برنامه را تماشا نمودند، در آن دیده میشود که چگونه سید عبدالله نوری، تورج جانزاده و دیگران برای حزب نهضت اسلام خدمت ها نمودند، ولی آنها خود را رئیس هنید اعلان نکردند. شما که امروز خود را رئیس هنید می‌حسابید، لطفاً بگویید که در آن دوره در کجا بودید، کی شما را پیشبری نمود، شما با کی حساب با دهنده هستید. من دیروز از این برنامه به خلاصه آمدم که آن جنایت‌هایی که شما صادر نمودید نابخشیدنی است. برای چی در آن دوره یگان مراتبه بهر حمایت حزب نهضت اسلامی تاجیکستان فعالیت ننمودید؟ یک سوال: شما از کجا پیدا گردیدید و مقصد اساسی شما امروز چیست؟ اگر شما مسلمان اصیل می بودید، امروز بین مسلمانان و برادران همخون خود نفاق نمی انداختید. دوستی عزیزم مرد، چون به خود نام مرد گرفتید، ما هم با شما همچون مرد
مردانوار صحبت میکنیم. من از همین آخر صحبت کنم. هیچگاه در فکر نفاق بین برادران همخون و همدین نیستم، نبودم و نخواهم بود. اگر فکرتون چنین است پس غلط کرده است. امیدوارم که بعد از این صحبت اصلاح خواهید کرد، چون همه صحبتی من، همه دعوتی من، فعالیت من به خاطر وحدت است. چه وحدت در داخل تاجیکستان و حتی به خاطر وحدت در بین همه گروهان مبارز در خارج. اما چند سوال گذاشتید درباره همین فیلمی که دیروز گفته در شبکه تلویزیونی تماشا کردید. این فیلم را شما هم نه شاید بسیاری تماشا کردن، حالا تماشا هم شاید کنن و اونجا فقط درباره آن نمی رود که فکر نکنم در اونجا این فیلم استاد مرحوم سید عبدالله نوری و استاد تورجان زاده را خداوند حفظش کند اینها را تعریف کرده باشد و گفته باشد که اینها آدمای خوبند و اینها به حزب نهضت و به ملت خدمت کردند و یا رئیس حزب بودند. امروز من آمدم خودم رو رئیس حزب اعلان میکنم و حالا چه خدمت‌هایی به حزب کردم. شما سوال را طرز گذاشتید که یا این فیلم این بزرگواران رو تعریف کرده باشد. من ندیدم این فیلم رو و دیدنی هم نیستم، چون من میدونم که در اون فیلم شما چی میگید مثل فیلم‌های قبلیتون. اما باور دارم که در اون فیلم تهمت‌های نسبت استاد مرحوم سید عبدالله نوری، استاد تورجان زاده و دیگر بزرگواران کرده و از آن جمله نسبت من هم. و حالا شما همیشه با این اسلوب تفریق انداز حکومت کن گاه میاد ما رو با زیر استاد نوری میمونه، زیر استاد تورجان زاده میمونه، زیر یک نفر دیگر میمونه، میگه اون این خیر کرد، خودت این کار کردی، خودت این خیر بودی و این خیر بود، یا که میخواید نشان بدید که بین ما و اونها فرق میگذارد. اما در اصل معلوم است که این حالا اگر شما طرفدار حکومت باشید مثل که همون خیلم هستید، شما بین من و استاد نوری و استاد تورجان زاده و عمر علی قوت و گروه 24 و پیمان هیچ فرق نمیبینید. بین ما و مردم خراسان و روشان هیچ فرق نمیبینید. بین ما و زید و محمد روزی و بزرگمهر هیچ فرق نمیبینید. هر کسی که مبارز هست برای شما یک است، یکی رو با نام افراطگرایی، یکی رو تروریست، یکی رو خائن، یکی رو کاروپسیونر میبرید، زندانی میکنید، از بین میبرید. حالا اکنون استاد نوری خدا رحمتش کند گذشت از دنیا، استاد تورانزاده که خب خاموش است، برای شما گویا آدم خوب شدند و ما آدمی بد. حالا اگر همین استاد نوری میبود، امام اعظم میبود زنده یا هر کسی دیگر میبود، شما همین مشکل رو با داشتید، میبرده زندانیش میکردید. چون امام اعظم میگه که حجاب مسلمان ها رو طبق مذهبی من نکش، مسجد رو خراب نکن، این کارو نکن. شما میگفتید او افراطی است و توی هم مولا افراطی زندانیش میکردید. ببینید دوستی عزیزم، من استاد نوری چرا خودشون رهبری حزب اعلان نمیکردن؟ پس معلومات نداره. استاد نوری از تا لحظه آخر تا سال 2006 رئیس حزب بودن، در همه جا معرفی بودن. بله در دوره جهاد و مقاومت وقتی که حزب نهضت فعالیت خود را قطع کرد، تبدیل به حرکت نهضت اسلامی شد، دیگر خود را رئیس حزب نمیگفت، چون حزب اسلامی، حزب نهضت فعالیتش قطع شده بود. او رهبر نهضت اسلامی تاجیکستان بود و استاد تورجان زاده جانشین ایشان بودن و دیگر همه در اونجا کار و خدمت میکردن. بعد از اون که حزب از نو قانونی شد در وزارت عدلیه سال 99 به فکرم، دیگر استاد نوری باز رئیس حزب انتخاب شدند تا روز فوتشان، شهادتشان رئیس حزب بودند. من از کجا پیدا شدم؟ من در اولین انجمن تأسیسی حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در شوروی در شهر استرخان من وکیل بودم. اگر خواهید برادر عزیز، من یکی از عکس‌ها را اخیراً برادران روسیه از تاتارهای روسیه از اون ارخیو داشتن با من روان کردن، من در اونجا عکسم هست، شاید در فیسبوک مونم، خواهش کنم بچه‌ها که مونند یا در سایت مونند به شما میفرستیم. من از هیچ جا پیدا نشدم. من از روزهای اول همچین یک جوان از همون سالهای شوروی بودم، این مرحله ها رو گذشتم و در سالهای کمیسیون رشدی ملی اون وقت بله در مسکو میخوندم، تحصیل میکردم، در خارج در سالهای جنگ نبودم و در خارج کشور بودم. بعد آمدم باز عضو نهضت، عضو قطاری، عضو ریاست، معاون رئیس حزب و بعدا تا مقام رئیس حزب نهضت اسلامی تاجیکستان رسیدم. در تمام این زمینه‌ها بودم، مسئول جوانان و کارهای زیاد. اگر شما خبر ندارید، نمیدونید، این مسئله دیگر است. من عادت ندارم که هر روز بیام خودم رو رکلام کنم که این کارو کردم، در اینجا بودم، در اونجا بودم. ولی سیاست این بوده است، بعضا لازم بوده است همین چیزها را گفتن. هر چقدر آدم درباره خودش گفتیم یک برادر قبلی خاکساری کند و خاموش بیستد، همون قدر بعضی این سوال ها پیدا میشه. شما چی کار کردید؟ شما در کجا بودید؟ شما کی هستید؟
چون ما خاموش هستیم، میگیم اصلا خوب نیست آدم درباره خودش گپ بزند، اما در سیاست معلوم شده است که کم کم گفتن لازم بوده است. ان ما هم نه برای خود تعریف کنیم، بلکه برای این ضرورت‌های سیاسی در آینده شاید که بعضی چیزها را از تاریخ خودم، از فعالیت‌ها برای شما بگویم. اما اون گفتید که شما جنایت‌های نابخشودنی صادر کردید. برادری عزیز، این را دیگر یک دادگاهی عادلانه آشکار اثبات می‌کند. اگر شما واقعا باور داشتید یا حکومت تاجیکستان باور داشت که من جنایت‌های نابخشودنی صادر کردم، یا محمد علی حیات و سید عمر و دیگر دوستان ما در زندان، یک دادگاه شفاف با شرکت مردم، روزنامه‌نگاران، ناظران بین المللی برگزار می‌کردید، گناه ما را اثبات می‌کردید و همه قبول می‌کردند که ما گناه نابخشودنی صادر کردیم. اما وقتی شما در پس درهای پوشیده در داخل زندان بدون شرکتی حتی وکیل و ادوکات این را برگزار کردید و این برنامه بستن حزب و معن کردن و زدن و کوفتن را سالها باز خود رحمانوف با پروتکل 3220 در ذهنش داشت، کی با شما باور میکند؟ من در پیش پروردگار، در پیش ملتم، در پیش قانون پاک هستم، خود را پاک میدانم. البته این را بگویم که من انسانی بی کمبودی نیستم، من ملک نیستم. ده ها کمبودی کردم، شاید بعضی را خفه کردم، بعضی را یگان کارهای خرد ریزه کردم، اما من آماده هستم در پیش قانون جواب بگم در یک دادگاهی آشکار و شفاف، اما نه به این شکلی که من در خارج بدون آنکه شرکت کنم حکم صادر کنید بعد بگید که شما گناه نابخشودنی کردید. اگر مطمئن باشه والا یک دادگاه پوشیده نخواهیم کرد. ما وقتی که اون حکومت تغییر میکند یک دادگاه آشکار، رحمانوف با والا کسی هست در اون وقت وکیل بگیرد، از خارج ادوکات بگیرد، ژورنالیست ها شرکت کنند، همه مردم بین از شرکت کند و اثبات کردیم که حکومت امروزه جنایتکار است، اون وقت ما رو جنایتکار میگیم که جنایت کرد. اگر اثبات شد که نه این جنایت نکرده است یا قسما جنایت کرده است، بعد اون وقت معلوم میشه. ما این رو حتما برای شما اثبات خواهیم کرد. اما برادری عزیز، بیاید مرد باشیم در همه حالت و دیگر یکدیگر رو خیلی تهمت نکنیم، با هم دیگر صحبت کنیم، دلیل بیاریم، بعد قضاوت کنیم. خداوند ما و شما را نگهبان باشد. تشکر دوستان عزیز، همدیران گرامی. من خیلی طولانی دفعه هم صحبت کردم، اما سوال ها بود، مسائل خیلی مهم بود. انشاءالله که در برنامه‌های آینده باز ادامه این بحث ها رو خواهیم کرد. یکایک شما را به پروردگار عظیم‌الشان میسپارم. خداوند همه ما و شما را، ملت را، کشور را از این بلاهای آسمانی و زمینی نگه بدارد. تا برنامه دیگر در پناه خدا باشید.